سلام به یه ویدیو دیگه خوش اومدین. توی این ویدیو قرار تمام گرامرهای سطح المنتری یا A2 رو با هم دیگه یاد بگیریم. من آسیم، مدرس زبان انگلیسی و آیلتس با نمره 8.5 و 13 سال سابقه تدریس. توی این دوره که بر اساس کتاب فیس تو فیس المنتری طراحی شده، شما قرار تمام گرامرها، لغات، مکالمه و مهارت نوشتاری سطح المنتری یا A2 رو یاد بگیرین. توی این دوره شما توی بعضی از قسمت‌ها لازمه که جمله بسازین، تمرین کنین، چون توی ویدیو تمرین داره. میتونین توی کامنت ها بنویسین که من چک کنم واسهتون، مطمئن بشین که یاد گرفتین و اینکه حتما نظرتون رو بهم بگین، به خاطر اینکه اگر که استقبالتون خوب باشه و فیدبکی بگیرم از شما، میتونم روی دوره‌های بعدی نظرات شما رو اعمال کنم و دوره‌های بعدی رو با انرژی بیشتری بسازم. که گفتم دوره‌های بعدی میشه دوره تمام لغات سطح A2، تمام مکالمات سطح A2 و مهارت نوشتاری سطح A2 که بعد از اون شما آماده بشین برای لول پری اینترمدییت. حالا این دوره یا این ویدیوها برای چه کسایی خوبه؟ اولا کسایی که خب سطحشون المنتری یا مبتدیه و میخوان با من شروع کنن. دو، کسایی که قبلا یک کوچولو زبان خوندن یا در حد دبیرستان زبان خوندن و میخوان به صورت اصولی یاد بگیرن. سه، کسایی که میخوان مرور کنن، قبلا کلاس زبان رفتن، مدتی از میادین دور بودن و حالا میخوان مرور کنن. حتی برای کسایی که میخوان امتحان آیلتس هم بدن، این ویدیوها میتونه خیلی مفید باشه چون اشکالات ریز گرامریشون رو رفع میکنه. جزوه این ویدیو 67 صفحه است که توی کپشن واسهتون نوشتم چطوری بهش دسترسی داشته باشین. میتونین واسه خودتون اون رو پرینت بگیرین که موقعی که من درس میدم باهاش پیش بیاین یا روی لپتاپتون، روی کامپیوترتون باز کنین و همه رو ببینین. ولی خب نیازی هم به دانلودش نیست. برای کسایی که میخوان دانلودش کنن، اون میتونه مرجع خیلی خوبی برای گرامرها باشه. در آخرم یادتون نره که این ویدیو رو لایک کنین و کانال منو سابسکرایب کنین که اگر ویدیوی جدیدی در ادامه این ویدیو گذاشتم با خبر بشین و بیاین بقیه این دوره رو ببینین. بریم. خب بریم سراغ درسمون. گرامرهای لول های A1 و A2. شما توی این ویدیو چند تا سکشن مختلف رو خواهید دید. من توی کپشن قسمت های مختلف رو واسهتون مشخص کردم. هر جا رو نیاز دارین چند بار تکرار کنین، مرور کنین و این جزوه رو هم دانلود کنین از روی کانال تلگرامم یا توی کپشن یه لینک دانلودی واسهتون میذارم. اون رو میتونین چک کنین و فایلش رو داشته باشین، پرینت بگیرین و روی اون نکات بیشتری رو اضافه کنین یا توش جمله بیشتری بنویسین. بریم سراغ سکشن اول. سکشن اول راجع به فعل های to be یا to be verbs. What are to be verbs? To be verbs like am, is, are. حالا ببینیم کجا استفاده میشه، چطوری استفاده میشه و چه شکلی مثبت و منفی و سوالیشو بسازیم. خب اول از همه میدونین که توی حال ساده ما فعل am, is, are رو داریم. ولی برای کدوم فاعلا باید بگیم am، برای کدوم ها باید بگیم is و برای کدوم ها قراره بگیم are. بریم شکل مثبتش رو با هم بررسی کنیم. I am Iranian. من میخوام در مورد خودم صحبت کنم. I am 29 years old. I am hard working. من آدم سخت‌کوشیم. I am from Iran. من اهل ایرانم. پس میبینین برای اینکه خودتون رو معرفی کنین میتونین از فعل to be am استفاده کنین. Now let's talk about you. بریم راجع به شما صحبت کنیم. You are at home. یا حداقل من حس میکنم که الان خونه باشین. You are at home. شما الان یا تو الان توی خونه ای. بچه‌ها you تو انگلیسی هم برای تو یعنی مفرد به کار میره، هم برای شما که حالا ممکنه 3 نفر، 4 نفر، 2 نفر یا 100 نفر باشن یا هر چقدر. So you are at home. You are hard working. شما هم سخت کوشین. وقتی دارین این ویدیو رو نگاه میکنین میخواین گرامرتون رو بهتر کنین. You are hard working. I think you are also from Iran. شما هم به نظرم اهل ایران باید باشین. Or you are Iranian. اوکی، پس تا اینجا یاد گرفتیم I am, you are. بریم سراغ she و he و it. یعنی سوم شخص مفرد. She is from Canada. بچه‌ها لزوما لازم نیست که ما حتما she و he بگیم. ممکنه که اسم دوستامون رو بتونیم اینجا استفاده کنیم. اسم هر شخصی رو که میخواین. Sarah
is from the USA. بچه واسه USA همیشه the رو میذاریم. توی لولای بعدی بهتون درس میدم چرا. She's from the USA. اون اهل آمریکاست. Or my mom is at home now. مامانم توی خونه است. من میخوام در مورد لوکیشن مامانم صحبت کنم. مامانم الان کجاست؟ She's at home. حالا به جای my mom میتونم بگم she is at home. برای he هم همینطوریه. He is from the USA. اونم اهل آمریکاست. Or بذارین اسمش رو عوض کنیم. Ben is at work now. بن سر کار الان. دارم راجع به لوکیشنش حرف میزنم. میتونم یه صفت واسه بن استفاده کنم. Ben is handsome. خوشتیپه، جذابه. handsome. بچه اون دیشو نمیخونیم. handsome واسه آقایون به کار میره و میشه جذاب. It is. بچه it is واسه چیزای مختلفی به کار میره. توی این ترم یاد میگیرین. ولی خب یکی از استفاده هاش برای introduce کردن بقیه است. برای معرفی کردن بقیه است. توی جمعی وارد میشین. For example, I go to a party. I am with my boyfriend. And then I want to introduce my boyfriend. بعد میخوام دوست پسرم معرفی کنم که okay, it is اصغر ترقه. My boyfriend. بچه اصغر ترقه رو من از حرفای بابام آوردم. نمیدونم چه کسی هم هست. But that's a very nice name. I like it. So it is اصغر ترقه. حالا حتما لازم نیست که کسی رو معرفی کنین. میتونین راجع به امروز حرف بزنین. It is cloudy today. امروز ابریه. خیلی ابریه. فکر کنم توی ویدیوی منم متوجه بشین که ابریه. It is cloudy today. و بریم سراغ ما. من و شما. You and I. We are from Iran. برای بچه ها جمع تا الان دیدیم که داریم are استفاده میکنیم. چه بالا که گفتیم you بشه شماها. You are hard working. You are from Iran. چه وقتی که مفرد باشه و بگیم تو. You're at home. تو الان خونه ای. Okay, the same story for we are. We are from Iran. We are online now. ما الان آنلاینیم. و برای they که میشه آنها جمع. They are from the UK. اون اهل انگلستانن. دوباره برای UK هم باید the استفاده کنیم. فعلا همین شکلی یاد بگیرین. حفظش کنین تا بعد بگم چرا. They are from the UK. میتونم مثالای دیگه بزنم. بگم they are at work now. سر کارن. They are beautiful people. آدمای قشنگی هن. آدمای زیبایی هن. They are beautiful people. پس ما یاد گرفتیم که تا اینجا am is are رو میتونیم برای identity، برای هویت حال خودمون استفاده کنیم. من کجاییم، چند سالمه، یکی دو تا صفت برای خودتون بگیم. میتونیم برای لوکیشن ازش استفاده کنیم. You are at home. She is at work. He is at work. و یا میتونیم برای حتی آب و هوا هم استفاده کنیم. It is cloudy today. It is nice today. It's raining. و حالا مثالهای بیشتر که در ادامه هم میبینیم. خب اینا به درد رایتینگ میخورن. چون ما باید شکل کاملش رو بنویسیم. I am Iranian. یا مثلا it is cloudy. ولی خیلی اوقات بچه ما توی سپیکینگ، توی صحبت روزانمون از شکل خلاصه شدهش استفاده میکنیم. short form یا contraction. چطوری میسازیمش؟ خیلی راحته. به جای I am میگیم I'm. در واقع به جای اون حرفی که شما حذفش میکنین یه دونه از اون آپاستروفی ها میذارین که از اون بیلک ها میذارین. به جای I am می‌نویسین I'm Iranian. دیگه بقیهش فرقی نداره. You are at home or you're at home. دوباره من are رو کوتاه کردم. Aش رو برداشتم و چسبوندمش به you و به جای اون A که حذف کردم یه دونه آپاستروفی گذاشتم. What about she, he, it؟ به همین شکل. به جای she is میتونیم بگیم she's from Canada. بچه من خیلی تون تایپ میکنم. احتمال اینکه غلط تایپی داشته باشم خیلی زیاده ولی درستش میکنم. She's from Canada. حتی بچه اینها رو هم میتونین کانترکت کنین. اینها رو هم میتونین شورت فرمش رو بنویسین. پس مثلا میتونم بگم My mom's at home now. My mom's at home now. مامانم الان توی خونه است.
He is will change to his. Also Ben. فرقی نداره. Ben's at work now. Ben سر کاره. Ben's at work now. It is. It's. شکل خلاصه it is میشه it's. یادمون نره اول جمله رو باید با capital letter شروع کنیم. We are where. We're from Iran. اهل ایرانیم. We're from Iran. Capital W. They are there. بچه ها اینو اشتباهاً their نخونین. They're from the UK. They're from the UK. و همین. بریم ببینیم که شکل منفیش رو چجوری باید بسازیم. شکل منفیش خیلی راحته. به فعل to be تون یه دونه not اضافه میکنیم. So we make negatives with not. I am not. You are not. We are not. They are not. She is not. He is not. It is not. Now let's see some examples. I'm not a nurse. Actually, if I want to write the full form, for example, I am not Canadian, it's just like this. But what about the short form? شکل خلاصه شدهش چه شکلی میشه؟ I'm not Canadian. من کانادایی نیستم. I'm not French. فرانسوی نیستم. یه نکته بگم راجع به خلاصه کردن این بچه‌ها، این I'm not دیگه از این خلاصه تر نمیشه. این آخرین شکل خلاصه I am not دیگه از این خلاصه تر نداریم. I'm not a nurse. یا به جای you are not Canadian میتونم بگم you aren't Canadian. اینو به این بچسبونیم روبروی هم دیگه باشن. You aren't Canadian. شکل خلاصش بچه ها. دوباره گفتیم که میتونیم اینا رو به هم بچسبونیم. به جای اون حرفی که حذف میکنیم اینجا او رو حذف کردیم یه دونه اپاستروفی میذاریم. You aren't Canadian. شما کانادایی نیستین. We aren't from China. ما اهل چین نیستیم. They aren't Iranian. اونا هم ایرانی نیستن. She isn't famous. طرف مشهور نیست. که در واقع بوده چی؟ She is not famous که شکل خلاصش میشه She isn't famous. He isn't handsome. He isn't handsome میشه جذاب نیست. Or it isn't very good. خیلی خوب نیست. بریم یکی دوتا نکته مهم رو بگیم. بچه وقتی که میخوایم منفی بسازین، حالا I am not شکل خلاصه شدهش گفتیم که فقط میتونه باشه I'm not. امنت تو انگلیسی نداریم. اینو هی میخواستم به زبون نیارم ولی خب چون خیلی اشتباه میشنوم و میبینم توی کلاس‌های مختلف قصد دارم که اینجا بگم یه همچین کلمه‌ای که من یه بار تکرار کردم رو نداریم بچه‌ها و ازش استفاده نمی‌کنیم. خب طبیعتاً به جای you are not میتونیم بگیم you aren't این شکلی خلاصش کنیم یا بگیم you're not and that's also correct. هر طرفو که خلاصه کنین درسته. میتونین you are رو خلاصه کنین یا قسمت are not رو خلاصه کنین. It depends on you. Both of them are correct. Or we are not ما نیستیم. So we are not at home. الان خونه نیستیم. میشه we aren't at home. Or we're not. They are not. They aren't. Or they're not. شکل منفیش میتونه به صورت خلاصه هم aren't بنویسین هم میتونیم به صورت they're not بنویسین. برای she و he هم همینه. She is not. She isn't. Or she's not. برای it هم همینه دیگه فرقی نداره. It is not. It isn't. Or it's not. Alright. این از این. بریم ببینیم که چجوری شکل سوالیشو بسازیم.
بچه‌ها اینا گرامر هایی هستند که شما باید توی سطح A1 و A2 بلد باشین و نکات کاملش رو یاد بگیرین، چون این گرامر ها دیگه توی سطح های بعدی تکرار نمیشن. پس اگر حس میکنین نیاز دارین رو دوباره گوش بدین، همین الان برگردونینش عقب و دوباره این درس رو از اول گوش بدین و اگر مثال نساختین حتما مثال بزنین، خودتون رو معرفی کنین. I am XYZ, I am حاجی گل اقدس، I am آسیه، I am پروانه، anyone. و بعد شروع کنین سنتون رو بگین، در مورد مامان و بابا و خواهرتون حرف بزنین، در مورد پدرتون حرف بزنین. So talk about other people and try to introduce them. و معرفی کنین، بگین الان کجان. این یه تمرین خیلی خوب برای یه جورایی اینترنالایز کردن و درونی کردن. چی میشه؟ درونی کردن گرامراست، یه جوری که واسهتون جا بیفته. پس بعد مثال بزنین، همین الان توی دفترتون چند تا مثال ساده بزنین و املاهای اینا رو تمرین کنین. الان آخرین باریه که میخواین این سطر رو بخونین، پس دیگه نمیخواین بهش برگردین، نمیخواین املاهای این کلمات رو اشتباه داشته باشین. So give it a try. Let's say practice their spelling, practice their pronunciation and make more examples. ببینیم چجوری yes no questionش رو بسازیم. So what is a yes no question؟ سوالیه که جوابش یا میشه yes یا میشه no، به همین راحتی. پس هر جوابی که بخواین شما با آره و نه جواب بدین میشه yes no question و یه جورایی ساده ترین سوال ها توی انگلیسی هن. ولی ما نیاز داریم که بپرسیم. همون سوالی هن که توی فارسی مثلا ما میگیم آیا، تقریبا همونا. حالا بریم ببینیم که چجوری باید بسازیم. When you want to make a yes no question، فقط کافیه که جای این فعل to be که حالا یه فعل کمکی هم هست رو با فاعلمون عوض کنیم. مثلا شما رسیدین به یه جایی و میخواین بگین من دیر کردم. So what do you say or what do you ask؟ ما gفتیم که قراره جای فعل و فاعل رو اینجا عوض کنیم. پس به جای I am late میگیم am I late؟ Am I late؟ از توی خیلی اوقات بچه ما از خودمون سوال نمیپرسیم، توی یکی بعدی بهتون نشون میدم، ولی توی اینجور مواقع شاید نیاز باشه از خودتون سوال بپرسین. So am I late؟ بعد طرف ممکنه جواب بده. So what is the short answer؟ جواب کوتاهش چیه؟ طرف میگه oh yes you are، یا میگه no you aren't. No you aren't. بچه توی جوابهای کوتاه یا این short answer حتما باید هم فاعلتون رو دوباره استفاده کنین، هم فعل کمکیتون رو. Yes you are or no you aren't. حالا اگه میخواست شکل کاملش رو بگه میگفت No you are not، یا حالا هر شکلی. So no you aren't، no you're not. I am from Spain. خب توی این مواقع از خودمون سوال نمیپرسیم. اگر بخوایم که یه سوال از طرف بپرسیم، میگیم آقای تو اسپانیایی، چجوری میگیم؟ خب فعل کمکی رو میاریم اولش. توی حالتی که میخوایم از you سوال بپرسیم کدوم فعل کمکی رو استفاده میکنیم؟ am is are، تقریبا are. So are you from Spain؟ Oops. Are you from Spain؟ اهل اسپانیایی یا اسپانیایی هستی؟ چی جواب میدین؟ اگه بخوایم با خودتون جواب بدین میگین Yes I am. اگه بخواین no بگین چی میگین؟ No. Very good. No I'm not. گفتیم شکل دیگه ای نداره. No I'm not. یا اینکه کاملشو بگین No I am not. ولی خب طبیعتا وقتی که میخوایم صحبت کنیم با کسی همین شکل خلاصه شدهش رو بیشتر استفاده میکنیم. No I'm not. Are you from Canada؟ جواب بدین. Yes I am or No I'm not. Are you hardworking؟ Yes I am. No I'm not. Are you from Brazil؟ Yes I am. No I'm not. So repeat after me. Always do it. It's a very good practice. So some more questions. Are you at work now? What is the answer? Very good. Yes I am. Or no I'm not. Are you from Mashhad?
Yes I am. No I'm not. اینو من چند بار تکرار میکنم چون که اشتباهش رو زیاد میشنوم و نمیخوام که کس دیگه‌ای که وقتی داره این لول رو یاد میگیره اشتباها این قسمت رو حالا اشتباه بگه یا بد یاد بگیره یا هر مشکل دیگه‌ای. So yes I am. No I'm not. He is an engineer. دیگه اینجور موقع ها ساختن yes no questionش خیلی راحته. بلا فاصله جای این فعل کمکی is رو با فاعلش عوض میکنین. He is an engineer. میشه is he an engineer؟ آیا اون مهندسه؟ جوابش چی میشه؟ گفتیم که حتما توی جواب هم باید فاعل رو داشته باشیم هم فعل کمکی. Yes he is. Or no he isn't. میتونم بگیم no he's not. یا کاملش رو بنویسیم no he is not. همش درسته. فقط یادتون باشه که بعد از این نوع یه دونه کاما بذارین اگر دارین جایی می نویسین. حالا من یه سوال از شما میپرسم، شما برای خودتون جواب بدین. Is your mom a teacher? My mom? No she's not. Or no she isn't. One more question. Is your dad an engineer? بذارین یه دونه شغل دیگه بگیم. Is your dad a manager? یه مدیر manager. Manager. No. Manager. Is your dad a manager? Yes he is. Or no he isn't. آخرین سوال. Is it rainy today? امروز بارونیه. Is it rainy today? بچه today نیست. Today. Is it rainy today? Yes it is. Or no it isn't. In my city? Yes it is. It's very rainy today. It's also cloudy at the same time. It's just very gloomy. Alright. Let's go to another sentence. We are French. یعنی ما فرانسوی هستیم. حالا باز دو راه داریم. ما خیلی کم پیش میاد از خودمون بپرسیم آیا ما فرانسوی هستیم؟ I think no one asks this question. هیچ کسی این سوال رو نمیپرسه. پس ما میخوایم از طرف بپرسیم آیا شما مثلا فرانسوی هستین؟ دوباره تو این حالت دقت میکنیم میخوایم بگیم شما. پس فاعلمون چی میشه؟ You. فعل کمکی که واسش قرار استفاده کنیم چیه؟ Are. So are you French? Are you French? حالا چون شما 2 نفرین 3 نفرین حالا یا بیشترین میگین Yes we are. Or no we aren't. No we aren't. Yes we are. No we aren't. And واسه شی و هی هم که در واقع واسه هی که ساختم واسه شی هم که فرقی نداره. She's in room 5. میتونم سوال بپرسم که Is she in room 5? What is the answer? شما بگین. Yes, she is. Or no, she isn't. Very good. پس ما تا اینجا سوالای yes no question رو یاد گرفتیم. چطوری با فعل to be yes no question بسازیم. معنیش هم که راحته. آیا فلانی مهندسه؟ آیا شما فرانسوی هستین؟ آیا من دیر کردم؟ یا آیا مثلا اون خانم توی اتاق 5؟ و هر سوال دیگه که خواستیم بپرسیم مثل اینجا Is your mom a teacher؟ یا هزاران سوال دیگه. یه common mistake رو قبل از اینکه بریم سکشن 2 با هم دیگه بررسی کنیم. یه اشتباه خیلی رایج توی این لول وجود داره. این که وقتی که میخوایم short answer بگیم مثل این سوالی که من از شما پرسیدم. مثلا چی؟ همین مثلا بگیم Am I late? من دیر کردم. میخوام به طرف بگیم آره تو دیر کردی. جوابش چی میشه؟ میشه Yes you are. تو این مواقع بچه شما نمیتونین contraction یا short form رو استفاده کنین. نمیتونین شکل خلاصش رو بنویسین. اگه بگین Yes you're غلطه. So this is incorrect. That is incorrect.
یا اگر مثلا بپرسین که مثلا یه فرشان پرسه که Are you from Iran؟ میخوایم بگیم بله من هستم. باید بگین چی؟ Yes I am. مثل شکلی که بالا نوشتم. نمیتونین بگین Yes I'm. توی short answer، توی جواب yesش شما نمیتونین شکل خلاصش رو استفاده کنین. Yes I am. یا مثلا Yes she is. Yes he is. باید شکل کاملش رو استفاده کنین. پس یه بار دیگه مرور میکنیم. یه common mistake وجود داره. یه اشتباه رایج وجود داره که ممکنه که بعضیا فکر کنن میتونن توی short answer هم contraction توی جواب yes به کار ببرن، ولی اینطوری نیست. توی جواب yes، توی جواب مثبتش با شکل کامل می نویسیم. Yes you are, yes I am, yes he is, yes she is, yes they are و مثالای بیشتر. خب حالا بریم سراغ یک کویز کوتاه. کویزمون اینجاست. Exercise number 1. Fill in the blanks. جای خالی ها رو پر کن with the correct form of to be. am is are. با شکل درست am is are. بریم ببینیم تا اینجا درسمون خوب یاد گرفتیم یا نه. سوالای خیلی آسونی هن ولی we should try. بریم ببینیم که چی داریم. شما بگین من می نویسم. I am a student. Very good. She. چه فعل کمکی رو واسش استفاده کنیم؟ She's my friend. We. جمع ما. We are happy. ما خوشحالیم. They are at the park. Very good. It is a sunny day. حالا تمرین بعدی اینه که اینا رو خلاصش رو بگین. به جای I am چی میتونیم بگیم؟ I'm. خب من اینو نگه میدارم. شما بقیه‌اش رو بنویسین و جواباشو میبینین. خب این هم از جوابهاش. به جای she's, we are, we're, they are, there, it is, it's. Now, let's go through exercise number 2. In exercise number 2, you need to create your own yes-no questions using to be verbs. توی exercise شماره 2 شما باید سوال yes-no question بسازیم. اولشو من حل میکنم. فایلش گفته you و آخرش هم گفته student. پس باید بپرسیم آیا شما مثلا دانش آموزین. Are you a student؟ حالا من ویدیو رو نگه میدارم. شما بقیه این yes no question رو بنویسین و با جوابهای من مقایسه کنید. خب من برگشتم با جواب این سوال ها. اولیشو که حل کرده بودیم. Are you a student؟ Number 2. Are they at the park؟ آیا اونا تو پارکن؟ Number 3. Is it your book؟ این کتاب توه؟ Number 4. Are you ready for the exam؟ بچه ما گفتیم از خودمون سوال نمیپرسیم. اشکالی نداره اگر نوشتین Are we ready for the exam؟ ولی معمولا نمیدونم ما هیچ وقت این سوال از خودمون نمیپرسیم. آیا ما آماده ایم برای امتحان؟ I don't know. I would never ask this question. And the last one, is she from Italy? Is she from Italy? آیا اون اهل ایتالیاست؟ حالا تمرین بعدی اینه که یه جواب yes و no یعنی short answer به این سوالا بدیم. خب من جواب سوالا رو نوشتم. بریم با هم چک کنیم. اگر جوابتون متفاوته اشکالی نداره چون این سوالا رو باید برای خودتون جواب بدین. Are you a student? No, I'm not. Actually, I'm not a student. Are they at the park? Yes, they are. اگر جواب دادین no, they aren't هم درسته. Number 3, is it your book? No, it isn't. Yes, it is also correct. Are you ready for the exam? Yes, we are. چون اولش بچه با we شروع کرده بود و خودش خواسته بود که ما فاعل رو we قرار بدیم پس توی short answerمون حتما از we استفاده میکنیم. And is she from Italy? No, she isn't. Or yes, she is. پس ما تا اینجا فعلای to be رو یاد گرفتیم چطوری مثبت، منفی و سوالیشون رو بسازیم. حتی یاد گرفتیم که راجع به چه چیزهایی ما میتونیم از فعلای to be استفاده کنیم. توی قسمت بعدی میخوایم در مورد ضمایر صحبت کنیم. خب ما تا اینجا ضمیرهای مختلفی رو استفاده کردیم مثل I, you, we, they و سوم شخصه مفرد مثل she, he و it که معنیاشو هم توی قسمت قبلی گفتم. ولی حالا میخوایم در واقع possessive adjectives یا صفتهای ملکی رو یاد بگیریم. حالا اسمش خیلی مهم نیست. در هر صورت میخوایم بگیم مثلا کتاب من، دفتر من، خونه من، ماشین فلانی، مثلا خونه مامان بابام. اینا رو چجوری باید بگیم؟
خونه اونا، این شکلی. اینو میخوایم چطوری بگیم؟ اول از همه بریم فرق این دوتا رو با هم دیگه بفهمیم، یه کوچولو هر کدوم رو کجا استفاده میکنیم و بعد میریم سراغ استفاده از هر دوتا توی جملات مختلف. So first of all, we use subject pronouns like I, you, she, he, it, we and they with verbs. بچه ما ضمیرهای فاعلیمونو، همینایی که اون بالا قرمز نوشتم رو، با فعل استفاده میکنیم. مثلا چی؟ I am. am یه فعل دیگه، to be verb. I am a teacher. پس من I رو با یه فعل استفاده کردم. He is a doctor. یا هر فعل دیگه. We live in Toronto. They have a child. ما توی تورنتو زندگی میکنیم. اونا یه بچه دارن. ولی possessive adjective رو یا همین صفت‌های ملکی رو، من یکم فارسیش واسم سخته، هی اشتباه نگم ضمیر ملکی، چون ضمیر ملکی رو هم درس میدم ولی می‌خواستم اشتباه نکنم. این صفت‌های ملکی رو با اسما استفاده می‌کنیم. مثلا می‌خوام بگیم خونه من، my house. ماشین تو، your car. می‌بینیم با اسم داره استفاده میشه. حالا بعدش ممکنه که هر چیزی بیاد. Your car is red. ماشینت قرمزه. His job. شغل اون، که حالا اون برای مذکر استفاده میشه. شغل اون. Her bag. کیف اون. حالا اینجا her به او که مؤنث اشاره داره. کیف اون خانومه. Her bag. یا its legs. در ادامه میگم که اینا رو چجوری استفاده میکنیم. مثلا میشه پایه های میز، پایه های اون. و their children، بچه های اونا. یا our class، کلاس ما. بریم ببینیم که هر کدوم کجا باید استفاده کنیم. من با یه مثال خیلی ساده، توی جملات خیلی ساده میخوام نشون بدم کدوم در واقع صفت ملکی برای کدوم ضمیر فاعلیه. با یه جمله خیلی ساده که برای همش میخوام بنویسم. I like my house. من خونه خودم رو دوست دارم. You like your house. طبعا شما هم خونه خودتون رو دوست دارین. You like your house. اگه she باشه چی؟ در مورد یه خانم بخواین صحبت کنیم. She likes her house. She likes her house. اونم خونه خودش رو دوست داره. He likes his house. وقتی مالکیت رو میخوایم برای جنس مذکر نشون بدیم his. He likes his house. حالا فرض کنین که این ایت اینجا می نویسم ولی منظورم مثلا گربمه یا سگمه. My cat یا it likes its house. اونم خونه خودش رو دوست داره. برای سوم شخص مفردی که ایته، صفت پرسشیش میشه its. حواستون باشه که اینو با it ایزی که یه دونه اپاستروفی داره قاطی نکنین. این هیچ اپاستروفی نداره. Its house. My cat likes its house. خونه‌شو دوست داره. حالا میخوایم راجع به خودمون اصلا صحبت کنیم. ما خونه خودمون رو دوست داریم. We like our house. We like our house. خونه خودمون رو دوست داریم. و آخرش they like their children. بذاریم با همون house بگیم. They like their house. اون هم خونه خودشون رو دوست دارن. شما هر مثال دیگه‌ای که میخواین میتونین باش بزنید. They like their children. They like their jobs. شغل خودشون رو دوست دارن. پس ما تا اینجا فهمیدیم که برای کدوم ضمیر فاعلی باید کدوم صفت ملکی رو استفاده کنیم. My house, your house, his house برای مذکر، her house برای مؤنث، its house برای حالا حیوانات یا حتی غیر جاندارها، our house خونه خودمون، their house خونهشون، خونه خودشون. این از این. حالا این چند تا مثال مختلف باش ببینیم. For example, my name is آسیه. My name is آسیه. اسم من آسیه است. My car is blue. ماشینم هم آبیه. میخوام در مورد شما صحبت کنم. Your teacher معلمتون is very good. خیلی خوبه. خودشیفتگی مزمن.
Your teacher is very good. Your English is getting better. انگلیسیتون داره بهتر میشه. Is getting better. بریم راجع به his و her رو اینا کار کنیم. His mom is a nurse. مامانش یه پرستاره. Her sister is a doctor. خواهرش یه پزشکه. یا حالا هر جور دیگه که خواستیم میتونید توی جمله بیارینشون. It's her watch. این ساعت اونه. And this is my boyfriend. اسقل ترقرم بالاتر توضیح داده بودم. My boyfriend. So you can use my for yourself. این از این. فکر میکنم که به اندازه کافی مثال زدم. بریم یه تمرین کوچولو واسش حل کنیم. خب حالا میخوایم این جای خالی ها رو با صفت ملکی مناسبش پر کنیم. یعنی بین my, your, his, her, its, our و their یکیشو انتخاب کنیم و توی این جای خالی ها بنویسیم. من سوالشو میخونم، یه کوچولو مکس میکنم که شما جواب بدین. I don't know the time because I can't find my watch. Yes. I can't find my watch. ساعتمو پیدا نمی‌کنم. نمیتونم ساعتو بگم یا نمیدونم ساعت چنده. چرا؟ Because I can't find my watch. نمیتونم ساعتمو پیدا کنم. What's the boy's name? The name is Ben. His name is Ben. Very good because that's about a boy. Sarah has a cat. Cat is very cute. میخوایم بگیم گربه اون. Her cat, yes, is very cute. We are at school. School is very nice. میخوایم بگیم مدرسه‌مون خیلی قشنگه. Our school, yes. Oh, I forgot to delete the number of this. Okay, next one. I have a new car. Car is white. میخوام بگم ماشینم. My car is white. Thank you. Next one. I'm from Toronto, but most of my... Oh, I answered, sorry. Most of my friends are from Montreal. فرض میکنیم شما جواب دادین. The rabbit is white. Cage is in the garden. میخوایم بگیم که قفس این رابیته توی باغه. یا توی باغچه است. So the rabbit is white. قفسش توی باغچه است. بین اینا کدوم انتخاب کنیم؟ My, your, his, her, its, our, their. چون برای یه حالا اسم غیر انسانه باید بگیم its. Its cage is in the garden. Sam and Jack are friends. School is in the city center. بچه سنتر رو اینجا با بریتیش نوشتم. با امریکن بنویسم. So Sam and Jack are friends. میخوام بگیم مدرسهشون توی مرکز شهره. Their school. Thank you. دوباره بچه این their خونده نمیشه. Their school. مدرسهشون. My parents have a new car. میخوام بگم ماشینشون آبیه. Yes, their car is blue. Katie has a brother. Name is William. میخوام بگیم اسمش ویلیامه. ربطی به کیتی نداره. It's about her brother, so his name is William. Nick has a sister. Name is Debbie. Her name, because that's a sister. Her name is Debbie. Yes, we have a dog. Our dog is very old. میخوام بگیم که سگمون. So, our dog. It must be with capital O. So, our dog is very old. Suddenly, the children see an old man. It's grandfather. میخوام بگیم با بزرگشونه. It's چون راجع به دو تا بچه داریم حرف میزنیم حالا بیشتر children جمعه. It's their, oh my goodness, it's their grandfather. We take the guitars, گیتارا رو گرفتیم and start to play. Music is great. میخوایم بگیم موسیقیمون عالیه. So our music is great. Captain Clark drives a yellow sports car. It's his car. Yes,
Tom and Robert like fish and chips. Fish and chips بچه fish and chips نمیخونیم. یه کمی جلوتر توی ویدیوهای بعدی بهتون یاد میدم چرا، ولی fish and chips. Fish and chips. Fish and chips. It's favorite food. میخوایم بگیم غذای مورد علاقه شونه. Tom and Robert. Two people. So it's their favorite food. We cannot come on Saturday. It's father's birthday. Because of this we need to put our. Thank you. It's our father's birthday. And that's all. پس تا اینجا ما ضمایر فاعلی مثل you, we, they و بقیه رو یاد گرفتیم و از اون مهمتر صفت‌های ملکی رو یاد گرفتیم. حالا تمرین شما چیه؟ چند تا مثال شبیه این مثالایی که من نوشتم برای خودتون میتونین بیا به این فایل اضافه کنین یا روی دفترتون بنویسین. بریم برای قسمت بعدی که مهمترین زمان یا مهمترین تنس توی انگلیسیه. بریم سراغ زمان حال ساده یا present simple tense. مهمترین درس گرامریه که همه زبان آموزا فارغ از اینکه چه سطحی هستن باید یاد داشته باشن و بتونن درست ازش استفاده کنن. ما توی روزمرهمون ازش خیلی استفاده میکنیم، توی امتحان آیلتس ازش به وفور استفاده میکنیم، توی رایتینگ، توی اسپیکینگمون. چرا؟ چون موارد استفادهش رو کم کمک یاد میگیرین. یک کوچولوشو این ترم یاد میگیرین، یک کمیشو توی پری اینترمدییت، بقیه‌شو توی اینترمدییت و یک کم هم توی آپر اینترمدییت یاد میگیرین. پس این زمان present simple tense مهمترینه و هیچ وقت هم دست از سرمون بر نمیداره. کجا ازش استفاده میکنیم؟ یک یا دو مورد استفادهشو توی این ویدیو و توی این ترم یاد میگیریم. اولین مورد استفادهش daily routines یا کارهای روزمره‌مونه. مثل چی؟ Wash the dishes, study, do your homework, wash your face, brush your teeth, wake up, get up, go to bed, sleep, read a book, take a shower, take a bath و هر کار دیگه‌ای که شما در طول روز به صورت حالا متناوبی توی روزهای مختلف انجام میدین، یعنی کارهای روزانه‌تون یا حتی کارهایی که هفتگی به صورت عادت انجام میدین. همه اینا رو میتونین با simple present tense بگین. رفتن به سر کار رو میتونین با simple present tense بگین. رفتن به مدرسه و دانشگاه رو میتونین با simple present tense بگیم. ببینیم چجوری ازش استفاده میکنیم. همونطوری که از اسمش مشخصه simple یعنی ساده است. هیچ کار خاصی قرار نیست شما با فعل انجام بدین. فعل رو به صورت ساده بعد از فاعلتون استفاده میکنین. So let me talk about myself. I get up at 8 o'clock in the morning. I get up at 8 o'clock in the morning. من 8 صبح از خواب بیدار میشم. و بریم سراغ دیلی روتین من. ببینیم دیگه چه کارهایی میتونیم اینجا با simple present tense بگیم. I have breakfast at 8:30. I have breakfast at 8:30. بچه have breakfast اینجا میشه صبحونه میخورم. ساعت 8:30 صبحونه میخورم. I start my classes. کلاسام شروع میکنم at 9 o'clock. این برنامه هر روز منه. I get up, have breakfast, start my classes at 9 o'clock. I finish my classes at about 3. تقریبا ساعتهای 3 هم کلاسامو تموم میکنم. ببینین همه رو دارم ساده استفاده میکنم. I get up, I have breakfast, I start, I finish و برای you هم همین اتفاقا میفته. You get up very early. خیلی زود از خواب بیدار میشی. You study English every day. هر روز زبان میخونی. I think you go to work in the morning. صبح میری سر کار. You come back home in the evening. عصرم به خونه برمیگردی. You come back home in the evening. بعد از ظهر به خونه برمیگردین. دوباره تکرار میکنم بچه‌ها فعلمون ساده است. وقتی میخواین راجع به کارهای روزمره‌تون حرف بزنین نیازی ندارین که ing استفاده کنین. فعل ساده. You come back home. I come back home. برای we چطور؟ We start work at about 9. تقریبا ساعتهای 9 کارمون رو شروع میکنیم.
We have lunch at about 4. البته آره من یکم دیر نهار میخورم. We have lunch at about 4. ما ساعت 4 تقریبا نهار میخوریم. We go to bed. میریم میخوابیم. We go to bed before midnight. قبل نصف شبم میخوابیم. Before midnight میشه قبل اون ساعت 12 شب ما. Yeah, we go to bed before midnight. قبل از نصف شب. midnight میشه نصف شب، همون ساعت 12 شب خودمون. We go to bed before midnight. حالا یه کار دیگه هم که روزانه انجام میدیم. We go for a walk. میریم یکم راه میریم. We go for a walk every afternoon. بعد از ظهر هم میریم. هر بعد از ظهر هم میریم راه میریم. پس دوباره میبینین فعلا همش ساده است. من اون ضمیر فاعلی اول جمله‌ام اضافه کردم، فعل ساده، و هر قید زمانی که راجع به کارهای روزمره باشه رو بهش اضافه میکنم. مثل اینجا everyday رو اضافه کردم، یا اینجا گفتم in the morning, in the evening. میبینین کارهایی که به صورت متناوب ما هر روز انجام میدیم. We go to bed before midnight. این کاری که من هر شب انجام میدم. ببخشید. We go for a walk every afternoon. هر بعد از ظهر میریم راه میریم. پس میبینین واسه این کارهایی که ما داریم به صورت عادت یا دیلی روتین انجام میدیم فعل ساده استفاده میکنیم. What about they؟ میخوایم راجع به 4 نفر دیگه حرف بزنیم. My parents مثلا. My parents have dinner at about 9. تقریبا ساعت 9 هم شام میخورن. به جای my parents میتونم چی بگم؟ They have dinner at about 9 o'clock. What about they have an hour for lunch؟ مثلا میخوام بگم اونا 1 ساعت برای نهار وقت دارن. They have an hour for lunch. پس تا اینجا چی یاد گرفتیم؟ چه ضمایری رو کار کردیم؟ ضمیر I, you, we و they رو کار کردیم که به علاوه چی شدن؟ The base form of the verb. شکل ساده فعل، شکل پایه فعل رو بهش اضافه کردیم. I get up, you get up. get up میشه از تخت خواب بلند شدن. We get up and they get up. Okay. پس تا اینجا ساده است. But what about she, he or it؟ راجع به سوم شخص مفرد چی؟ برای اونایی که هم داستانمون متفاوته. So for she, he and it یه دونه s به فعلمون اضافه میکنیم. So the verb is followed by one s. So basically we say she gets up. He gets up. حالا یه گربه هم از خواب بیدار بشه. It gets up. Gets up. بریم مثالای بیشتر ببینیم با فعلای بیشتر. She gets up at 6 o'clock every day. He comes home after 5. He comes home. یعنی میاد خونه بعد از 5. It starts at 10 o'clock. مثلا ساعت کلاستون رو میخوایم بگیم. میخوایم بگیم کلاسم ساعت 10 شروع میشه. It starts at 10 o'clock. She goes to work. میره سر کار. He watches lots of movies. یه عالمه فیلم نگاه میکنه. اون پسره یه عالمه فیلم نگاه میکنه. شما میتونید هر فاعلی رو برای اینها بذارین. فرقی نداره. فقط حواستون باشه که برای سوم شخص باید یه دونه s به فعلاتون اضافه کنین. من میخوام مثال بیشتری رو در مورد آدم‌های دور و برم بسازم. I want to talk about my family members. For example, my little sister. My little sister watches movies at the weekend. آخر هفته ها خواهر کوچیکم فیلم نگاه میکنه. She watches movies at the weekend. My dad wakes up very early. بابای من صبح خیلی زود بیدار میشه. I think he wakes up at 5 o'clock or even earlier. شاید هم یکم زودتر. My mom
goes shopping every week. مامانم هر هفته میره خرید. Goes shopping. So let me talk about my boyfriend. My boyfriend works for a big company. واسه یک کمپانی بزرگ کار میکنه. My friend، در مورد دوستم چه بگم؟ My friend calls me every week. هر هفته دوستم بهم زنگ میزنه. میبینین به همه فعلاش یه دونه اس سوم شخص اضافه کردم. حالا پایینتر یه سری قوانینم میگم برای املا و تلفظش، ولی شاید تا اینجا خودتون متوجه شده باشین که بعضی وقتا این اس رو که به فعلمون اضافه میکنیم صدای س میده، یعنی صدای س میده. بعضی وقتا صدای ز میده. بعضی وقتا هم صدای از میده. watches. در موردش صحبت میکنیم. یه استثناء هم اینجا داریم و اون هم فعل have. فعل have برای I, you, we, they همین have استفاده میشه. So I have a car, they have a nice house, you have breakfast at 9 o'clock. That's easy. ولی برای she, he, it have تبدیل میشه به has. Okay? So for she, he, it we say has. بچه کلمه‌ای به نام haves نداریم. چون من توی رایتینگ ها دیدم که بعضیا نوشتن. حالا یه موقعی آدم حواسش پرت میشه یا حالا اتفاق دیگه ممکنه بیفته و اشتباه بنویسه. But we don't want to do that. So مثلا میخوام بگیم که اون 2 خواهر داره. So she has 2 sisters. میخوام بگیم یه سری مشکلات داره. He has some problems. یعنی میخوام بگیم خونه من 3 اتاق خواب داره. It has 3 bedrooms. پس تا اینجا ما به همه فعلامون یه دونه اس اضافه میکنیم. یکم پایین‌تر براتون یه جدولی گذاشتم. like here. به بیشتر فعلامون یه دونه اس اضافه میکنیم. بعضی وقتا صداش ممکنه متفاوت باشه. من چند تاشو میخونم بهشون دقت کنین. plays, phones, starts, writes, gets, lives. اگر فعلمون به چ، ش، س یا دابل اس، اکس و زد ختم بشه ای اس بهش اضافه میکنیم. مثل watches, washes, finishes. اوکی؟ پس اگر فعلمون به اونها ختم بشه ای اس اضافه میکنیم و خب طبیعتاً پرونانسیشنش هم عوض میشه. و اگر فعلی داشته باشیم که آخرش به وای ختم بشه، مثلا مثل study، اون وای رو برمیداریم و برای اینکه بخوایم بهش اس سوم شخص اضافه کنیم IES بهش اضافه میکنیم. like studies. She studies English. حواسمون باشه که برای go و do هم وقتی که میخوایم اس سوم شخص اضافه کنیم املاش عوض میشه. یه ES باید بهش اضافه کنیم. So goes and does. مثلا میخوایم بگیم که اون تکلیفاشو انجام میده. هر روز تکلیفاشو انجام میده. He does his homework every day. هر روز تکلیفاشو انجام میده. و فعل have رو داریم که irregular، یعنی بی‌قاعده است. ما نمیتونیم بهش اس سوم شخص اضافه کنیم. خودش میشه has. پس have برای I, you, we, they. has برای she, he, it. حالا یه سری کلمه داریم که همیشه با simple present tense یا present simple tense استفاده میشه. یه سری کلمه داریم که همیشه با این زمان حال ساده استفاده میشه. مثل چی؟ مثل adverbs of frequency. adverbs of frequency. قیدای تکرار. always, usually, normally, often, sometimes, hardly ever و never. یه سری adverbs of frequency رو هم توی لیول های بعدی یاد میگیرین. فعلا میخوایم این چند تا رو یاد بگیریم. بریم ببینیم یعنی چی. خب من اینجا توی این شکل سعی کردم به شما نشون بدم که هر کدوم به چه معنیه. So always means like 100% of the times. همیشه. Usually means 90% of the times. 90% مواقع. Often 70% مواقع میشه. usually رو معنیش رو به فارسی یادم رفت بگم. میشه معمولاً.
often که میشه 70% مواقع میشه اغلب. sometimes 50% مواقع میشه بعضی وقتا. hardly ever میشه به ندرت 10% مواقع است و اگر کاری رو هیچ وقت انجام نمیدین میتونین با never بگینش. حالا بریم ببینیم که ما این adverbs of frequency یا این always و usually و never و اینا رو کجا استفاده میکنیم. خب اینجا به صورت خلاصه براتون نوشتم که before main verbs قبل از فعل اصلی and after to be verbs بعد از فعل کمکی یا بعد از فعلایی که to be and is are. بریم مثال هایشون ببینیم. So I want to add examples maybe here. Yeah. So number one, I always take a shower every day. من همیشه هر روز دوش میگیرم. I always read a book before I go to bed. قبل اینکه برم تو تخت خوابم کتاب میخونم. I always read a book. همیشه کتاب میخونم. Number 3. بذاریم بریم برای فایل‌های دیگه هم استفاده کنیم. She usually باشه یادتون نره جمله رو باید با capital letter شروع کنیم. She usually studies English every day. معمولاً هر روز زبان میخونه. He normally باشه normally هم همون معمولانه. He normally wakes up at 8 o'clock. معمولاً 8 صبح بیدار میشه. با often چی؟ They often have breakfast at work. اغلب سر کار صبحونه میخورن. Number 6. Sometimes رو چجوری بسازیم؟ بذاریم فایل رو عوض کنیم. My parents sometimes call me on the weekend. معمولا آخر هفته به من زنگ میزنن. بعضی وقتا آخر هفته به من زنگ میزنن. Sometimes. Number 7. با کدوم بسازم؟ Hardly ever. I hardly ever. من به ندرت. I hardly ever read a newspaper. به ندرت روزنامه میخونم. And number 8. میخوام با never بسازم. I never watch TV. من هیچ وقت تلویزیون نگاه نمی کنم. پس تا اینجا اگه نگاهی به این مثالامون بندازیم، من یک کوچولو اینا رو بولد کنم بعدا راحت پیداشون کنیم. میبینین که من always رو قبل از فعل اصلیم استفاده کردم. Always take a shower. Always read a book. Usually studies. Normally wakes up. Often have breakfast. Sometimes call me. Hardly ever read a newspaper. And never watch TV. حالا اون که گفتم بعد از فعل to be استفاده میشه کجاست؟ I am always happy. من همیشه خوشحالم. Number 10. She is usually hungry. معمولا گرسنه است. حتی بازم این منم. I am usually hungry. Number 11. He is sometimes angry. بعضی وقتا عصبانیه. Number 12. It is often cold in Toronto. اغلب سرده تو تورنتو. بچه من این حرفای اول و کپیتال لتر بنویسم که شما هم عادت کنید حتما جمله رو با کپیتال لتر شروع کنید و آخرش هم یه دونه نقطه بذارید. پس اگه یه بار دیگه نگاه کنیم اینا رو ببینیم کجا استفاده شدن. گفتیم قبل از فعل اصلیمون مثل watch, read, call, have, wake up, study, read, take و بعد از فعل مثل فعل to be یا فعل کمکی. اینجا always اومده. من سعی میکنم با یه رنگ دیگه نشون بدم. I am always. She is usually. He is sometimes. It is often. That's it. حالا کاری که شما باید بکنین اینه که یه عالمه مثال با اینا بنویسین. ببینین که چه کاری رو always انجام میدین، چه کاری رو usually انجام میدین، چه کاری رو hardly ever انجام میدین با ضمیر فاعلی I.
5-6 تا مثال بنویسین. بعد با ضمیرهای فاعلی دیگه مثل she, he, it, they, we با you بسازین و حتی اسم آدم ها رو اولش بزنین، یعنی خودتون رو بزنین توی شرایط مختلف و باشون جمله بسازین. Just that. حالا یه سری گروه کلمه دیگه هم هستن که با present simple tense استفاده میشن، با زمان حال ساده استفاده میشن. مثل چی؟ مثل every day که بالاتر استفاده کردم، every week, every month, every year، کاری که شما به صورت متناوب هر روز، هر هفته، هر ماه یا حتی هر سال انجام میدین. خب با every day که خیلی مثال ساختیم. بریم با every week بسازیم. I call my parents every week. من هر هفته به مامان بابام زنگ میزنم. I visit my grandparents. بذاریم فایلش رو عوض کنم چون برای من این صرف نمی کنه راستش. She visits her grandparents every month. یعنی هر ماه مام بزرگ و با بزرگش رو میبینه. Every year چی؟ I see I visit my dentist every year. هر سالم میرم که دکتر دندون پزشکم رو ببینم. Just that. بریم سراغ منفی کردن زمان حال ساده. So present simple tense negatives. چجوری فعل نگاتیوش رو بسازیم بچه‌ها؟ چجوری حالت منفیش رو بسازیم؟ خیلی راحته. شما نیاز به یه فعل کمکی دارین که جملتون رو منفی کنه. چه فعل کمکی رو استفاده میکنین؟ do به همراه not. Do not. I do not. You do not. They do not. Or we do not. برای شیوهی بعداً میگم. بریم مثال ببینیم. I do not have a big house. من یه خونه بزرگ ندارم. I do not know. چه زبانی بلد نیستم؟ Spanish. I do not know Spanish. اسپانیایی بلد نیستم. We do not speak Arabic. ما عربی حرف نمیزنیم. Right? We do not live in the USA. ما تو آمریکا هم زندگی نمی کنیم. بریم سراغ you. You do not live, for example, in China. تو چین زندگی نمی کنیم. در مورد they بگیم. They do not have a child. بچه ندارن. They do not have a child. They do not go on holiday or on a trip. نمیرن مسافرت. They do not go on a trip. پس تا اینجا ما وقتی خواستیم که فعل ها رو توی زمان حال ساده منفی کنیم بهش یه do not اضافه میکنیم. برای کدوم فاعلمون؟ برای I, you, we and they. چجوری خلاصش رو بنویسیم؟ خیلی راحته. do not رو میچسبونیم به هم دیگه و اون قسمتی که حذف کردیم و یا آپاستروفی میذاریم. don't. اون او رو وسط not حذف کردیم و به جاش یه دونه آپاستروفی گذاشتیم. پس I do not have a big house تبدیل میشه به I don't have. I don't have a big house. دیگه من همش رو نمی نویسم. فقط خلاصه شده هاشو یه بار برای خودتون بنویسین که هم املاشو تمرین کنین، همین که یه بار گفته باشین که بتونین تمرین کنین. پس یه لحظه ویدیو رو نگه دارین، اینا رو بنویسین و بعد با جوابای من چک کنین. خب اینم از جوابا. I don't know Spanish. We don't speak Arabic. We don't live in the USA. You don't live in China. They don't have a child. They don't go on a trip. حالا برای she و he و it چطور؟ خیلی راحته. does استفاده میکنیم. پس به جای این do not برای she, he, it میگیم does not. So she does not play the piano. She does not eat sushi.
He does not live in the US. It does not fly. مثلا میخوایم بگین این مرغ من پرواز نمیکنه. Oh, it doesn't fly. بریم مثالای بیشتری رو ببینیم. Here I need to add examples. So she does not like sushi. سوشی دوست نداره. He does not have a pet. حیوان خونگی نداره. It does not fly. پرواز نمیکنه. مثلا میخوام بگیم مرغ من my hen does not fly. پرواز نمیکنه. Of course not. معلومه که پرواز نمیکنه. My hen does not fly. حواسمون بچه به یه نکته‌ای باشه. وقتی که does رو میاریم توی این جمله منفیه دیگه فعلمون نیازی نداره که اس سوم شخص داشته باشه. اوکی؟ پس does not likes غلطه. does not like, does not have, does not fly یا هر فعل دیگه. He does not speak Japanese. ژاپنی حرف نمیزنه. She does not have a brother or she does not have any brothers. هیچ برادری هم نداره. بریم ببینیم خلاصه شدهش چه شکلی میشه. دوباره مثل don't. Does not میتونن به هم دیگه بچسبن بشن doesn't. دوباره به جای اون اویی که حذف کردیم یه دونه apostrophe میذاریم. پس توی speaking بهتره که بگیم doesn't. So she does not like sushi or she doesn't like sushi. He does not have a pet. He doesn't have a pet. It does not fly. It doesn't fly. جمله بعدی هم همونه. He does not speak Japanese. He doesn't speak Japanese. She does not have any brothers. She doesn't have any brothers. هیچ برادری نداره. حالا نوبت شماست. راجع به کارهایی که در طول روز انجام نمیدین یه این جمله منفی بسازین. مثلا بگین که I don't watch movies every night. هر شب فیلم نگاه نمی کنم. حالا این کارهایی که هر روزو حالا به صورت عادتی انجام نمیدین رو بیاین بگین. I don't watch news programs. برنامه‌های اخبار رو نمیبینم. I don't speak Japanese. I don't speak Arabic. I don't speak Spanish. اسپانیایی حرف نمیزنم، ژاپنی حرف نمیزنم و از این دست جملات. پس این ویدیو رو پاز کنین، 7-8 تا جمله بسازین، بیاین سراغ قسمت بعد که میخوایم جمله سوالی بسازیم. در واقع میخوایم سوال بسازیم yes no question و بعد WH questions. بریم سراغ سوال ساختن. چجوری سوال بسازیم توی زمان حال ساده؟ برای اینکه شما یه سوال yes no question بسازین، همونه که اول ویدیو توضیح دادم که جوابش بشه yes یا no، نیاز به فعل کمکی دارین. چه فعل کمکی رو قرار شد اینجا استفاده کنیم توی زمان حال ساده؟ برای I, you, we, they قرار شد do استفاده کنیم. برای she, he, it قرار شد does استفاده کنیم. بچه به این do و does میگیم فعل کمکی یا همون auxiliary verb. اسمش واقعا مهم نیست، میخوایم یاد بگیریم ازشون استفاده کنیم. خب مثلا ما این جمله رو داریم I have a car. چجوری اینو سوالی کنم؟ برای اینکه اینو تبدیل کنیم به یه سوال yes no question که جوابش در نهایت بشه yes or no، ما نیاز به فعل کمکی داریم. فعل کمکیمون اول سوالمون میذاریم. کسی از خودش سوال نمیپرسه. من نمیگیم آیا من یه ماشین دارم؟ کسی اینو نمیگه. پس از you میپرسیم Do you have a car? Do you have a car? ماشین داری؟ Do you have a car? اگه بخواین جواب بدین که گفتیم همیشه باید short answer رو بگیم واسش، جواب دوباره بچه‌ها با فاعل و فعل کمکیش میگین Yes I do. Do you have a car? Yes I do. Do you have a car? No I don't. No I don't. حواستون باشه که capital letter رو بذارین. یه مثال دیگه. I watch TV at night. شبا تلویزیون نگاه میکنم. I watch TV at night
میخواین از طرف بپرسیم آیا مثلا تلویزیون رو شبا نگاه میکنی؟ Do you watch TV at night؟ طرف ممکنه چی جواب بده؟ Yes I do یا بگه No No I don't. Very good. بریم برای فایل های دیگه بسازیم. مثلا برای they بسازیم. They watch TV in their free time. میخوایم بپرسیم آیا اونا توی اوقات فراغتشون تلویزیون نگاه میکنن یا نه. Do they watch TV in their free time? Do they watch TV in their free time? Yes. جوابش چی میشه؟ جواب کوتاهش short answerش yes. They do or no they don't. حالا اینا رو برای شما گذاشتم. من دیگه چیزی نمیگم. شما اینا رو سوالی کنین. بهتون فرصت میدم. چند ثانیه یا ویدیو رو پاس کنین. برگردین با جوابای من چک کنین. I go swimming every day. چجوری بپرسیم سوال yes no شو؟ میخوایم بپرسیم آیا هر روز میری شنا؟ Do you go swimming every day? Do you go swimming every day? جوابش چی میشه؟ Yes, I do or no, I don't. No, I don't. I like films. از طرف میخوایم بپرسیم آیا تو فیلم دوست داری؟ چی میپرسیم؟ Very good. Do you like films? Films. جوابش Yes, I do. No, I don't. این میشه جواب بچه کوتاهش. اگه خواستین جواب طولانی تری بدین میتونین کنارش همین جمله رو دوباره بنویسین. Yes, I do. I like films. No, I don't. I don't like films. ولی یه اشتباه رایج، یه common mistake رو اینجا وسط این متنم اضافه کنم. common mistake که داریم اینه که بعضی وقتا بچه ها جواب این سوالا رو اشتباه میدن. مثلا از طرف میپرسم Do you like pizza? طرف جواب میده Yes, I like. This is wrong. This is actually incorrect. Actually, I don't want to make it bold. I want to make it black. And this one is incorrect. این غلطه. گفتیم که حتما توی short answer شما باید از فاعل و فعل کمکتون استفاده کنین. Do you like pizza? Do you? Do? That is the auxiliary verb. So I answer with the auxiliary verb again. So yes, I do. Yes, I do. Is correct. Next one. I have breakfast at 8:30. چجوری ازش سوال yes no بسازیم؟ Do you have breakfast at 8:30? طرف ممکنه جواب بده Yes, I do or No, I don't. بریم سراغ بقیه فاعلمون. She و he و it. برای اونا چطوری باید yes no question بسازیم؟ Using does. So she likes movies. does رو میاریم اول جمله. بقیه‌اش رو می‌نویسیم. حواسمون باشه اگر توی جمله یا توی سوالی does داشته باشیم دیگه فعلمون اس سوم شخص نداره. Does she like movies? Does she like movies? جوابش چی میشه؟ Yes, she does. Perfect. Or no, she doesn't. No, she doesn't. یا میگیم آره یا دوست داره یا دوست نداره. اگر ادامه خواستیم بدین دوباره جمله رو میگیم. Yes, she does. She likes movies. No, she doesn't. She doesn't like movies. نه فیلم دوست نداره. He plays the piano. چجوری سوال yes no بسازیم؟ Does he play the piano? جوابش میشه Yes, he does. Or No, he doesn't. My apartment has one bedroom. میخوام از طرف بپرسیم آیا اپارتمنت یه اتاق خواب است؟ Does
your apartment have one bedroom. حواسمون به اون have و has باشه. گفتیم که has یه حالت irregular داره، یعنی بدون قاعده است. بهش اس سوم شخص که حالا ندادیم که هیچی، شکل انگار have تغییر پیدا کرده به has. So does your apartment have one bedroom? اگر داره میگین yes it does or no it doesn't. Oops. Just that. حالا بریم سراغ سوالهای WH. WH questions are those questions that start with actually WH words. WH question ها با اون کلمات پرسشی که اولشون WH دارن شروع میشن. مثل چی؟ What, when, where, who, which, whose, why and how. این یکم عجیبه چون که WHش کنار هم نیست، ولی خب بالاخره WH word حساب میشه و whom که ما فعلا کاری به whom نداریم، ولی از بقیهش این ترم استفاده میکنیم. خب چطوری باید WH question بسازم؟ خیلی راحته. من پترنش رو براتون نوشتم ولی راحت ترش رو بهتون درس میدم. پترنش چیه؟ شما باید اول question wordتون رو بذارین، یعنی این کلمه پرسشیتون رو بذارین، بعد فعل کمکیتون رو دارین، بعد فاعل رو میذارین و بعدم اون شکل ساده فعل رو میذارین. ولی اون راحت ترش چیه؟ که شما مثلا یکی از این جملات بالا رو من کپی پیست میکنم اگه بذاره. خب فرض میکنیم ما این he plays the piano رو داریم. میخوایم واسهش WH question بسازیم. مثلا میخوایم بپرسیم که آقا این چه بهش میگیم، چه میوزیکال اینسترومنتی رو، چه وسیله‌ای رو مینوازه. منم چه کلمه‌ای رو انتخاب کردم. واقعا به فارسیشو نمیتونم بگم، تو دهنم نمیچرخه. حالا بریم ببینیم که ما میخوایم یه سوال بپرسیم که جوابش بشه به پیانو. مثلا میخوایم بگیم اون چی میزنه، میخوایم بگیم پیانو میزنه. حالا بهتر شد. خب اولین کاری که میکنین، یعنی راحت ترین کاری که توی شروع باید انجام بدین، یه دونه yes no question بسازین. So does he play the piano? حالا جوابش ممکنه باشه yes he does, no he doesn't، کاری به اون نداریم. و حالا که میخواین WH question بسازین، حرف پرسشی رو بذارین قبل از این سوالتون. بس میگیم what does he play؟ جوابو فقط یادتون باشه از توی سوال بردارین. What does he play؟ چی میزنه؟ چه وسیله موسیقی رو مینوازه؟ واقعا اینو تو فارسی نمیگیم. So what does he play؟ که جوابش دوباره میشه همون he plays the piano. بریم مثال دیگه. مثلا do you study English؟ میخوایم از طرف بپرسیم چی میخونی؟ مثلا چه زبانی رو میخونی؟ What do you study؟ What do you study؟ من انگار حرف پرسشی رو فقط به جای این جای خالی که این اول گذاشتم جایگزینش کردم. What do you study؟ بریم سراغ این کویزه. فعلا به اونا کاری نداریم. میخوایم بریم ببینیم که چطوری میشه واسه جملات مختلف سوال ساخت. سوال WH ساخت. من حرف پرسشی رو داخل پرانتز واسهتون گذاشتم. میتونین هر جمله رو پاس کنین یا الان پاس کنین، سوالا اینا رو بنویسین و بعد برگردین و چک کنین یا اینکه با من پیش بیاین. So he goes to work at 6 o'clock. میخوایم بپرسین what time. اگر که راحتین میتونین الان با what time شروع کنین. اگر که هنوز توی ساختن جمله پرسشی مشکل دارین، اول yes no questionشو بسازین. پس من اول yes no رو اینجا میذارم برای دستگرمی. He goes to work at 6 o'clock. اول نیاز دارم به فعل کمکی. Does he؟ اسمشو برمیدارم. Does he go to work at 6 o'clock؟ حالا به جای در واقع اون اولش ما نیاز به یه حرف پرسشی داریم. حرف پرسشیمون چیه؟ What time؟ What time does he go to work؟ What time does he go to work؟ He goes to work at 6 o'clock. سوال بعدی. She dances at home every day. میخوایم بپرسیم where؟ کجا میرقصه؟ من دیگه yes no questionشو نمی نویسم. یه راست میرم سراغ WHش. So where does she dance؟ اساس سوم شخصشو برمیداریم. Where does she dance every day؟
هر روز کجا میرقصه؟ She dances at home. I like rock music. از طرف میخوایم بپرسیم چه موسیقی رو دوست داری؟ What music رو میذاریم اول جمله. فعل کمکی فاعلمون what music do you like. بچه یادتون باشه که جواب رو از توی صورت سوال بردارید. نگین what music do you like rock music. That's just a very big problem. Don't do it. و مورد آخر she writes reports at the end of the day. میخوایم بپرسیم کی when چه موقعی ریپورتاشو مینویسه. So when فعل کمکی does she write reports. When does she write reports. حالا من اینجا زمان حال ساده رو تموم کردم. شما باید چیکار کنین؟ برین سراغ تمریناش، برای خودتون سوال بسازین، جمله ساده بسازین و چند تا رو هم با صدای بلند بگین. من برای اینکه همه تنسا رو نخوام پشت سر هم درس بدم، قسمت بعدی یا سکشن 4 رو در مورد اسما میخوام صحبت کنم که خیلی براتون خسته کننده نباشه همه زمانهای زبان انگلیسی رو بخواید پشت سر هم یاد بگیرین. پس بین هر تنس، یعنی بین هر زمان تا زمان بعدی، شما یه درس دیگر رو دارین. اینطوری باعث میشه که خیلی خسته نشین یا اینکه زمانا رو با هم قاطی نکنین. بریم راجع به اسم صحبت کنیم و شکل جمعش. خب اگر ما تو انگلیسی اسمی رو داشته باشیم که قابل شمارش باشه، میتونیم شکل پلورالش و شکل جمعش رو با اضافه کردن یه دونه اس بسازیم. البته استثنا هم داریم که اس نمیگیره، در مورد اون هم حرف میزنم. اول بریم سراغ اون کلماتی که اون اسمایی که وقتی میخوان جمع بشن یه دونه اس جمع میگیرن. پس ما اونا رو به علاوه یه دونه اس جمع میکنیم. A bag شکل مفردشه، سینگولرشه. Bags شکل جمعشه bags. A wallet or two wallets. A suitcase or three suitcases. البته اینو باید پایین می نوشتم but no problem. بعضی وقتا ما کلممون رو به علاوه ES می کنیم، یعنی توی املاش فقط یه دونه اس نمی نویسیم، یه ES و خب طبیعتا تلفظش هم مثل همین suitcases متفاوته. A watch or 10 watches. Watches. حواستون باشه وقتی که دارین کلمه رو به شکل جمع استفاده میکنین، یعنی قصد دارین که بگین مثلا من دیروز چند تا ساعت خریدم، یا مثلا میخواین بگین من چند تا پیراهن توی کمدم دارم، حواستون باشه که وقتی میگین چند تا حتما باید کلمه رو به صورت جمع استفاده کنین. این اشتباه رایجه بین تمام زبان آموزا که یادشون میره اس جمع رو استفاده کنن. So a dress یه دونه پیراهن زنونه or two dresses. هر عددی دوست داشتین بذارید، من فقط برای مثال چند تا عدد اینجا میذارم. A box یه جعبه یا مثلا 100 boxes. A brush or 5 brushes. brush بچه میشه برس. حالا ممکنه که toothbrush باشه، مسواک باشه، یا برس مو باشه. and بعضی وقتا توی یه سری کلمات اون y اگر آخر کلمه باشه، برای اینکه اس جمع رو بهش اضافه کنیم تبدیل به ies میشه. البته اگه یادتون باشه تو فعل هم همین اتفاق میافتاد. وقتی میخواستیم اس سوم شخص رو اضافه کنیم، مثل کلمه مثل study رو yش رو حذف میکردیم ies میذاشتیم. اینجا هم همینه. a diary بچه میشه دفتر. sorry, I think I made a mistake in this. Yes, I made a mistake in spelling, so let me just correct it. in diary بوده بچه. diary میشه لبنیات، diary میشه دفترچه خاطرات or diaries. مثلا 10 diaries 10 تا دفترچه خاطرات. پس حواسمون باشه که اینا رو باید درست تلفظ کنیم، درست بنویسیم و حتما هم اس جمعش رو بگیم. حالا یه سری irregular plural داریم، یه سری کلمه جمع داریم که قاعده اس جمع رو نمیگیرن و بیقاعدن. A man میشه یک آقا، یک مرد. or two men. A woman or two women. بچه تلفظ این خیلی مهمه. women دوتایشون همونطور که می‌بینیم قسمت
M-A-Nش با این M-E-N شبیه هم تلفظ میشه. woman، women. ولی اون قسمتی که عوض میشه این او است. و این از زیبایی های زبان انگلیسیه که اینجا هیچ تغییر رو تو این نمیبینیم، ولی وقتی جمع میشه تلفظش متفاوت میشه. So a woman, two women, women. A child، یه بچه، or 10 children، بچه ها. A person، یه شخص، میخوایم بگیم اشخاص یا مردم، people. A tooth، یه دونه دندون، جمع بشه teeth. و حالا شکل‌های مختلفی رو هم توی قسمت وکابولری این دوره میبینین. So men, women, children, people and teeth. حالا که تا اینجا اومدیم یه سری ضمیر رو هم demonstrative pronoun رو میخوایم یاد بگیریم. مثل this, that, these, those. What are these pronouns? این ضمایر واسه چی هن؟ They can show items in space or time and they can be either singular or plural. میتونن به صورت مفرد یا جمع استفاده بشن و ما بچه‌ها برای اشاره کردن از اینا استفاده میکنیم. اگر یه چیزی نزدیک شما باشه حالا چه از لحاظ زمانی چه از لحاظ مسافتی فاصله‌ای ما میگیم this، ولی اگر که دور باشه میشه that. و توی حالت جمعشون اگه نزدیک ما باشه بخوایم بگیم اینها میشه these، اگر بخوایم بگیم آنها میشه those. So I have this little table here for you. So singular اگر نزدیک شما باشه here میگیم this umbrella, or let me just show you. These pens, for example. These pens. ولی اگر دور باشن مثلا میتونم بگم that door. نمیدونم پشت سر منو بعد از این ویدیو میبینین یا نه. But that is a door. That is a door. یا those are mirrors. اونا هم که دوتا آینه. Those are mirrors. آنها. پس حواستون باشه که وقتی که کلمتون مفرد this. بذارین چند تا مثال بزنم. This is my mug. Yeah, actually this is my mug. چون نزدیک منه. That is a door. اونم که یه دونه دره. اگه بخوام جمع ببندم these are pens که همین الان نشونتون دادم. These are pens. و اگر بخوایم به دورتر اشاره کنیم جمع باشه مثلا those are mirrors. اونم که دوتا آینه mirrors. Those are mirrors. یکی از اشتباهات رایج دوباره common mistake وقتیه که بچه ها میخوان بگن مثلا این روزها. من خیلی اوقات شکل درستش بچه ها اول بزنید شکل درستش یاد بگیم. این روزها یه چیزی میشه شبیه these days. These days. این روزها مشخصه دیگه. قرار شد که اگر کلممون جمعه باش these استفاده کنیم. ولی به اشتباه من these days از بچه ها میشنوم. So this is incorrect. So it's a common mistake and we tend to correct it. That's it. Section 5 is another tense, so take a break and come back. بریم سراغ زمان حال استمراری یا present continuous. بهش present progressive هم میگن. اگر جایی دیدین خواستین تمرین حل کنین present progressive هم همین present continuous'ه. خیلی خوشحالم که تا اینجای ویدیو رو با من اومدین. اگر تا اینجا اومدین احتمالاً تا آخر ویدیو رو هم میبینین. پس بریم که شروع کنیم. So we use present continuous to talk about things happening now. واسه چیزایی که همین الان دارن اتفاق میفتن. At the time of speaking. همین موقعی که داریم حرف میزنیم. So I am typing. Typing. Or you are listening to me. And also you are learning English. Learning English. بچه حواستون باشه که اشتباهاً مثل من با small letter جمله رو شروع نکنین. So you are listening to me. دارین به من گوش میدین. You are learning English. دارین زبان انگلیسی یاد میگیرین. پس فکر کنم تا اینجا فهمیدیم ما چطوری داریم present continuous رو میسازیم. فاعلمون رو داریم you.
فعل کمکی که اینجا تو زمان حال ساده am is are استفاده میشه. اینجا برای you are رو استفاده کردم. بعد فعلتون رو دارین learn و بعدش هم یه ing. یه سری قوانین کوچولو داره راجع به ing، بیاین یه نگاه بندازیم. بیشتر فعلا یا ing معمولی میگیرم، مثل playing, looking, studying, going. بعضی وقتا اون ای آخره، حالا در واقع اون ای آخر فعلا باید حذف بشه و بعد بهش ing بدیم. مثلا make ایش حذف میشه و بهش ing میدیم. making, writing, living. و اگر هم اینجا نوشتم verbs ending in consonant, vowel, consonant، یعنی اگر یه حرف بی صدا، یه حرف صدا دار باز، یه حرف بی صدا داشته باشین، اون حرف آخری باید دابل بشه، بعد دوتا داشته باشه. مثلا اینجا مثل sit. ببینید چه شکلیه. یه دونه consonant داریم، یعنی یه دونه حرف بی صدا داریم، بعد یه vowel sound دارین، یه صدا دار دارین، دوباره یه حرف بی صداست. وقتی میخواین بهش ing اضافه کنین، اینو باید دوتا بنویسین، مثل sitting یا مثل run، بی صدا، صدا دار، بی صدا، دوتا میشه running. اوکی؟ یا مثل stop. از این قسمت تیش نگاه کنین، بی صدا، صدا دار و حالا یه بی صدای دیگه، پس میشه stopping. این از این یه سری قوانین کوچولو اگر یاد بگیرین، بعداً توی نوشتار بیشتر بهتون کمک میکنه که غلط املایی نداشته باشین. and چه کلماتی رو ما بیشتر با present continuous استفاده میکنیم؟ یه چیزی مثل now, right now، همین الان، at the moment، today. حتی اگر امروز بخوایم یه چیز temporary رو بگیم که اگر فقط امروز دارین انجامش میدین. بریم مثال بزنیم باش. I'm teaching English now. My students are learning English with me. دارن با من انگلیسی یاد میگیرن الان. در حال یاد گرفتن انگلیسی هن. My boyfriend is cooking lunch now. دوست پسرم داره الان مثلا آشپزی میکنه. As an example. My mom is making dinner. مثلا مامانم داره شام میپزه. پس شما هر فعلی رو میتونید توی زمان حال استمراری استفاده کنین. به جز یه سری فعلا که نمیتونن توی زمان حال استمراری استفاده بشن، در مورد اونا هم حرف میزنن. حتی هنوز زوده، ولی اکثر فعلایی که یه اکشن رو نشون میدن، یه فعالیت رو به ما نشون میدن، میتونن توی زمان حال استمراری استفاده بشن. دیگه چی؟ مثال بیشتر با they بگیم. They are cleaning their home. دارن خونه‌شون رو تمیز میکنن. He is driving his car now. داره الان رانندگی میکنه. Don't call him. بهش زنگ نزن. اوکی؟ همین. مثلا من از شما بخوام بپرسم دارین چی کار میکنین؟ جواب منو بدین. What are you doing now? What are you doing now? What are you doing now? Tell me. I'm listening to Asia. I'm studying English. I'm making a sentence or a sentence. I'm making a sentence or sentence. That's it. یادتون نره که نقطه رو آخر جمله ها حتما بذاریم و با کپیتال لتر هم شروع کنیم. That's it. Let's talk about negatives. How do we make negatives? By adding not to our to be verb. I am typing. I am not typing. So this is very, very similar to be verbs and their negatives. So I am not dancing now. چجوری خلاصش کنیم؟ I'm not dancing now. She is not watching TV at the moment. Turn off the TV. الان تلویزیون نگاه نمیکنه. تلویزیون خاموش کن. چجوری خلاصه ترش کنیم؟ بچه من فارسیم کلی کم. So she isn't
watching TV at the moment. She isn't watching TV at the moment. الان تلویزیون نگاه نمیکنه. He isn't working now. You can call him. الان کار نمیکنه. میتونی بهش زنگ بزنی. We are having a meeting right now. الان جلسه داریم. اینجا هم چند تا پرامپت نوشتم که بقیه‌اشو کامل کنم. مثلا they aren't washing the dishes now. الان ظرفا رو نمیشورن. It isn't raining now. الان بارون نمیاد. We can also make negatives with که قبلا هم گفتم به جایی که بگیم مثلا you aren't driving I can say you're not که اینو توی قسمت to be verb گفتم you're not driving. یه نکته تلفظی کوچولو هم راجع به ing بگم. بچه ما خیلی این ing رو محکم تلفظ نمی‌کنیم. You're not driving. That's something a little bit strange. So it's better to pronounce that ing in your nose. It's a little bit difficult, but driving, running, washing. ولی به صورت ساده تر شاید خیلی لازم نباشه اون جی رو تلفظ کنید. یا حتی آخر کلماتی مثل something. Something یه جورایی strange عجیب غریبه. Something. That's it. Up to here. حالا کاری که شما باید بکنین چند تا جمله منفی با present continuous tense بسازین. کاری که الان نمی کنین. من یکی دوتا می سازم. I'm not driving a car now. I'm not having lunch now. الان که نهار نمی خورم. I'm not speaking Chinese now. الان که چینی حرف نمیزنم. I'm not speaking Chinese now. مثلا راجع به دوستم بگم She's not sleeping on my bed. الان رو تخت من نخوابیده. There is no one in my bedroom now. Or He's not speaking to me now. الان با من حرف نمیزنه. و هزار تا مثال دیگه. بچه ها این تمرین رو اسکیپ نکنین. نگین بعداً میرم چند تا مثال مینویسم. همین الان مثال بنویسین. چون همین الانه که شما این درس رو یاد گرفتین و بهترین موقع است که چک کنین ببینین درست یاد گرفتین، میتونین باش مثال خوب بزنین یا نه. اگر نمیتونین مثال بنویسین، ویدیو رو برگردونین عقب، از اول نگاه کنین، حداقل از قسمت present continuous تا اینجا و بعد سعی کنین چند تا جمله خوب بسازین. Now let's talk about questions. چجوری سوالش رو بسازیم؟ Again, yes, no questions. The easiest. We just add, actually we just replace the to be verb with our subject. How? Frank is calling me. جای این دوتا رو باید عوض کنیم. Is Frank calling? بچه از خودمون سوال نمیپرسیم. Is Frank calling you? آیا فرانک داره بهت زنگ میزنه؟ جوابش چی میشه؟ Yes. گفتیم که قرار شد با فاعل و فعل کمکی جواب بدیم. Yes, he is. Or no, he isn't. That's it. The taxi is moving. چجوری yes no question شو بسازیم؟ ایزو میاریم اول جمله. Is a taxi moving? Is a taxi moving? Yes it is. No it isn't. Nope. It isn't. Sarah is doing her homework. Is Sarah doing her homework? Work. Yes, she is. No, she isn't. All right. Now let's make WH questions. چجوری؟ سوال WH باش بسازیم. مثل قبل. میتونین اول yes no questionش رو بنویسین و بعد حرف پرسشی رو بذارین اولش. Danny is painting. داره نقاشی میکشه. Is Danny painting? حالا میخوایم بپرسیم که داره چی کار میکنه. What is Danny؟ میتونیم بگیم doing. What is Danny doing؟ حواستون باشه که اسم آدم ها رو با capital letter بنویسیم. What is Danny doing؟ داره چی کار میکنه؟
Jack and Sam are washing the dishes in the kitchen. yes no questionش چی میشه؟ جای are رو باید با فاعلمون عوض کنیم. So are Jack and Sam washing the dishes in the kitchen? Oops. Yes they are. No they aren't. WHش چی میشه؟ مثلا چند تا مدل مختلف میتونیم بپرسیم. کجا دارن ظرف میشونن؟ پس میشه Where are Jack and Sam washing the dishes? اگه بخوایم بپرسیم دارن چی کار میکنن چی باید بگین؟ What? Yes, very good. What are Jack and Sam doing? چی کار دارن میکنن؟ میتونیم قید مکانش هم بهش اضافه کنیم. Doing in the kitchen. دارن تو آشپزخونه چی کار میکنن؟ Oh, they're washing the dishes. My parents are laughing. yes no questionش چی میشه؟ Are your parents? کسی از خودش سوال نمیپرسه. آیا مادر پدر من در حال خندیدنن؟ Are your parents laughing? Yes they are. No they aren't. WHش چی میشه؟ میتونیم بپرسیم What are they doing? What are they doing? That's it about WH questions. در ادامه چند تا جمله میبینین به عنوان کویز که بتونین شما سوالاتش رو بسازین. سوال WH question باید بسازین. خب اینم از جملاتی که شما قراره که سوالاشو بسازین. توی فایلتون هست، حتما چک کنین. من یکی دوتاشو جواب میدم. I am playing with my friends in the park. میشه Where are you playing with your friends? دیگه این پارکش رو توی سوال نمیاریم. بقیهش برای شماست. حتما فایل رو چک کنین و سوالای WH question با اینا بسازین. حالا بریم سراغ مقایسه کردن زمان present simple و present continuous. Let's compare present simple and present continuous with each other. بریم اینا رو با هم دیگه مقایسه کنیم. زمان present simple برای چی استفاده می‌کردیم؟ کارهایی که هر روز انجام میدیم like daily routines یا برای عاداتمون habits. ولی present continuous رو وقتی استفاده می‌کنیم که همین الان یک کاری رو در حال انجامش هستیم like I'm speaking. So doing something at the moment. همین کاری که الان دارین انجام میدین. پس حواستون باشه که وقتی میخواین از کارهای روزانه‌تون حرف بزنین اصلا از زمان present continuous استفاده نکنین. present continuous برای وقتی میاد که یک کاری رو همین الان در حال انجامشین. Like I'm teaching English just right now. خب همونطور که قبلا هم گفتم بین هر دو تا تنس ما درسای گرامری حالا خارج از زمان ها رو داریم. بریم راجع به possessive s یا همون اسم مالکیت صحبت کنیم. قاعده خیلی راحتش اینه که شما باید یه اسم یه طرفی رو به علاوه apostrophe s کنید. So a name plus apostrophe s یا یه اسمی a noun plus apostrophe s و برای مالکیت هم میاد. So this is Asia's YouTube channel. Asia's parents don't live in Canada. Asia's parents. میبینین اسم خودم رو گذاشتم apostrophe s گذاشتم و بعد parents یعنی والدین آسیه. My dad's brother is my uncle. Dad's brother میشه برادر پدرم. برادر پدرم عموی منه. So my dad's brother is my uncle. Ben is Pam's husband. یعنی Ben همسر پمه. پس ما تا اینجا یاد گرفتیم که به راحتی وقتی که میخوایم مالکیت یه شیئی رو بگیم فلان چیز متعلق به یه شخص خاصیه اسم اون شخص رو با apostrophe s میذاریم. مثلا Sarah's room اتاق سارا. Jack's job شغل جک. Ben's sister خواهر بن. یا my sister's friend میشه دوست خواهرم. My sister's friend is from Iran. اهل ایرانه. دوست خواهرم ایرانیه.
و هزار تا مثال دیگه که شما الان میتونید در مورد خودتون بگین. میتونید اعضای خانواده‌تون رو این شکلی معرفی کنین. مثلا بگین My mom's sister is my aunt. میتونید اسمش هم بگین. My aunt مثلا مریم. I don't have any aunt actually. So my mom's sister is my aunt مریم. حالا بریم سراغ سوال پرسیدنش. میخوام بگیم آقا این مال کیه؟ این ماگ، این لیوان مال کیه؟ این ماشین جلو در پارک کرده مال کیه؟ چجوری بپرسیم مال کیه؟ Whose. So we use whose to ask which person or people a thing belongs to. Whose car is this? ماشین کیه؟ Whose wallet is this? کیف پول کیه؟ Whose mug is this? این ماگ کیه؟ این لیوان کیه؟ Oh, this is Asia's mug. This is Asia's mug. به همین راحتی. پس ما whose رو به علاوه اون وسیله‌ای که داریم سوال میپرسیم ازش میکنیم. Whose notebook is this? این دفتر کیه؟ Whose notebook is this? اگر جمع بود جمعش رو استفاده میکنیم. این کتابا مال کیه؟ Whose books are these? Whose book are these? And that's it. حالا نوبت شماست. چند تا مثال با اپاستروفی اس بذارین، بنویسین برای خودتون بسازین و چند تا مثال هم با سوال whose. And let's go to the next part. خب بریم سراغ سکشن بعدی که در مورد verb patterns. verb patterns یا همون الگوهای فعلی در واقع به ما یاد میدن که چطوری دو تا فعل رو بعد از همدیگه به کار ببریم. So after some verbs we can often use a second verb. So now we need to know how to use the second verb. چطوری باید فعل دوم رو استفاده کنیم. بعضی وقتا فعل بعدی باید با ing بیاد، بعضی وقتا فعل بعدی باید با to بیاد و بعضی وقتا هم فعل فقط به صورت یا به شکل سادهش استفاده میشه. بریم چند تا مثال ببینیم. First, we want to learn which verbs are followed by ing's. کدوم فعل بعدشون باید با ing بیاد. Like enjoy. She enjoys swimming in the pool. Enjoy doing something یعنی لذت بردن از کاری. بعد از enjoy فعل بعدی رو باید با ing بگین. I enjoy listening to rock music. من از گوش دادن به موسیقی راک لذت میبرم. She enjoys dancing. میبینین هر فعلی که دارین باید بهش یه ing بدین. بچه ها این زمان حال ساده است به خاطر اینکه enjoy در واقع فعل ماست نه dancing. dancing اینجا یه مصدره، یه فعله که به علاوه ing شده و ربطی به زمان حال استمراری نداره. Like he likes playing video games. یعنی از دوست داره، حالا بازی کردن با بازی‌های کامپیوتری رو، بازی ویدیویی رو دوست داره. He likes doing something. این زمان حال ساده است. likes. یه جمله دیگه من اضافه کنم. I like reading novels. از خوندن کتاب رمان خوشم میاد، دوست دارم کتاب رمان بخونم. Dislike doing something. After dislike, the next verb has an ing. So they dislike studying late at night. یعنی بعدشون میاد آخر شب درس بخونن. Love doing something. همون علاقه زیاد داشتن به چیزی، دوست داشتن. We love hiking in the mountains or mountains. So mountains or mountains, both of them are correct. We love doing something. یعنی دوست داریم این کار رو انجام بدیم. I love dancing. I love reading books. I love walking in the park. و حالا هر چیز دیگه ای که دوست دارین. Hate doing something یعنی متنفر بودن از کاری. I hate waiting for a long time. I hate waiting for a long time. از طولانی مدت منتظر موندن متنفرم. Start doing something. They started working on the project. یعنی حالا اینو تو زمان گذشته بچه‌ها به کار بردم. Started. قسمت بعدی گذشته ساده رو یاد میگیریم. یعنی اونا کار کردن روی پروژه رو شروع کردن. She finished. So finish doing something. She finished reading the book. خوندن کتاب رو تموم کرد. Begin doing something.
begin doing something means to start doing something. شروع کردن کاری. Let's begin preparing for the exam. یعنی بیا آماده شدن برای امتحان رو شروع کنیم. یعنی شروع کنیم به درس خوندن و آماده شدن. Continue doing something. ادامه دادن. He continued talking about his experiences. ادامه داد به صحبت کردن در مورد تجربیاتش. پس میبینین که یه سری فعلا هستن که اینجا من لیستشون رو گذاشتم، مثل enjoy, like, love, hate, start, finish, begin, continue, even dislike that are followed by gerunds. gerund بچه میشه همین فعلی که ما به علاوه ing میکنیم. So verb plus ing is called a gerund. این حالا یه اسم رسمی تر واسشه. و الان اینا رو یاد گرفتیم. فعلایی که بعدشون باید حتما فعل بعدی رو با ing استفاده کنیم. But what about those verbs that are followed by infinitives or infinitives with to؟ یعنی مصدر با to. یه سری فعل هستن که فعل بعدیشون باید حتما یه to داشته باشه. Like what? Want to do something. یعنی خواستن برای انجام کاری. For example, I want to learn how to play the guitar. I want to learn. اینجا از ing استفاده نمی کنیم. I want to learn how to play the guitar. میخوام یاد بگیرم چطوری گیتار بزنم. Or plan to do something. They plan to visit the museum this weekend. اونا برنامه دارن که این موزه رو آخر هفته ببینن. Decide to do something. تصمیم گرفتن برای انجام کاری. We decided to go to the beach for vacation. تصمیم گرفتیم بریم ساحل برای حالا تعطیلات. Or I decided to teach English on YouTube. تصمیم گرفتم که درس بدم انگلیسی رو توی یوتیوب. Decide to teach. Decide to improve. Decide to do something. Hope to do something. She hopes to travel to Europe next year. امیدواره که سال دیگه به اروپا مسافرت کنه. Hope to do something. I hope to become successful. امیدوارم که موفق بشم. Need to do something. نیاز دارین کاری انجام بدین. He needs to finish his homework. نیاز داره که تکالیفش رو انجام بده، تموم کنه before going out. قبل از بیرون رفتن. Like doing something and like to do something have the same meaning. یه سری از فعلا بچه ها هر دوتاشون رو میتونیم استفاده کنیم. یعنی بعدش میتونه هم فعل با to بیاد، هم میتونه با ing بیاد. مثل like. They like to try the new restaurant downtown. They like to try. دوست دارن امتحان کنن. اگر بگیم they like trying هم همین معنی رو میده. I think I put it in the wrong place. اینو باید اینجا میذاشتم. Agree to do something. یعنی موافقت کنی کاری رو انجام بدی. We agreed to meet at the coffee shop. یعنی موافقت کردیم که حالا ملاقات کنیم هم دیگر رو توی کافی شاپ. And would like to do something. بچه would like همون معنی want رو میده، یه کمی رسمی تره. I would like to go back or I'd like to go back to Montreal one day. یعنی میخوام یه روزی به مونترال برگردم. پس حالا یه سری فعل رو یاد گرفتیم که بعد از اون فعل بعدی باید با to بیاد. Want to do something, hope to do something, agree to do something, plan to do something, decide to do something. کاری که باید انجام بدین اینه که حتما شما هم برین چند تا مثال با این کلمات بسازین. اگر میخواین من براتون چک کنم میتونین توی کامنت ها بنویسین. من میام هر چند وقت یه بار کلماتتون و جملاتتون رو چک میکنم. حتما بنویسین چون جمله ساختن قسمتی از یاد گرفتنشه. اگر نتونین جمله بسازین بعداً هم نمیتونین ازش استفاده کنین. متاسفانه. حالا یه سری فعلا که همونطور که الان گفتم هم ممکنه که با ing بیان، هم ممکنه با to بیان. مثلا همینطور که گفتیم like doing something or like to do something and both of them have the same meaning. یه تفاوت ریز داره که اینجا واسهتون نوشتم. حالا برای اونایی که میخوان بیشتر بدونم، وگرنه واقعا این قضیه مهم نیست که کدومش بریتیشه کدومش امریکنه. So actually when you use ing like doing something, love doing something, hate doing something, it's actually like British English. این حالا اون سیستم بریتیشه و اگر با to بیاریم میشه سیستم امریکن. So I like to dance is more like American kind of English. And the last thing that I want to say. خب ما تا اینجا چی گفتیم؟ گفتیم verb
patterns یعنی چی؟ الگوهای فعلی، یعنی ما با فعل سر و کار داریم. ولی اگه خواستیم اسم استفاده کنیم چی؟ مثلا میخوام بگیم من نیاز به پول دارم. I need money. نمیدونم ازش بدم میاد، از همچین چیزی بدم میاد. I hate it. پس تو اینجور مواقع چون با فعل سر و کار نداریم بچه دیگه بحث تو یا ing هم دیگه مطرح نیست. شما یه راست اسمتون رو میذارین یا ضمیرش رو میذارین. I hate it or I want some more food. مقدار بیشتری غذا میخوام. میبینین که من اینجا نه تو استفاده کردم نه ing چون فعل ندارم. پس اگر این فعلایی که تا الان یاد گرفتیم و بخواین با اسم‌ها استفاده کنین نه نیاز به تو دارین نه نیاز به ing دارین چون اصلا فعلی ندارین که بخواین بهش اینو اضافه کنین. And that's it. یادتون نره جمله بسازین با verb pattern ها. Now let's talk about another tense in English. Past simple. یه تنس خیلی ساده، یه زمان خیلی ساده توی زبان انگلیسی که خب جزو زمانهای خیلی مهمم هست، زمان گذشته ساده. زمان گذشته ساده برای کجا استفاده میشه؟ وقتی که شما میخواین راجع به چیزی حرف بزنید که کلاً توی گذشته اتفاق افتاده و تمام شده و دیگه هیچ کانکشنی به زمان حال نداره. So the past simple tense is used to talk about completed actions or events in the past. هر چیزی که کامل توی گذشته اتفاق افتاده و تمام شده. اول بریم سراغ فعل بی. ببینیم فعل بی همون امیزآر خودمون چطوری توی زمان گذشته ساده قرار استفاده بشه. بریم اول مثبت و منفیش یاد بگیریم. So you know that am is are in simple present tense توی زمان حال سادن. برن توی past simple میشن was and were. در واقع واسه ولی اگه بخوام راحت تر بگم برای I, she, he و it ما was رو استفاده میکنیم. برای جمع و همینطور youی که برای تو هم باشه باید بگیم were. برای you, we and they were رو استفاده میکنیم. So I think that's quite easy. چون میدونستین که ما میگیم you are پس گذشتش هم میشه you were. بریم مثال ببینیم ازش. مثلا I was at home yesterday. دیروز خونه بودم. یا بگم you were at home last night. Let me just delete these highlights because I want to highlight them again. So you were at home last night. دیشب خونه بودیم. Or we were at home last night. ما دیشب خونه بودیم. یا they were at home last night. اونا دیشب خونه بودن. برای she و he و it هم که قرار شد was استفاده کنیم. So he was at home, she was at home, or it was at home. So let's just check more examples. So I just want to write a couple of more examples for you. So I was in my room before this video. قبل از این ویدیو من تو اتاقم بودم. I was in my room before this video. یا she was here 2 hours ago. 2 ساعت پیش اون اینجا بود. Or he was sad yesterday. دیروز ناراحت بود. با جمع چطور؟ They were hungry before lunch. قبل نهار گرسنه‌شون بود. اگه بخوایم منفی کنیم، منفیش هم خیلی ساده است. یادتونه که قبلا گفتیم فعل to be رو به علاوه not میکنیم. That's very very easy. So I was changes to I was not. خلاصش هم بخوایم بکنیم میشه I wasn't. که قرار شد was و not رو به هم بچسبونیم. به جای اون حرفی که حذف میکنیم یه دونه از این apostrophe ها بذاریم. که حالا اینجا باز دوباره نوشتم I wasn't at work. You. So what about where? For example, you were. منفیش میشه you were not. خلاصش هم که میشه you weren't. That's quite easy.
مثال ببینیم. مثلا You were not at work. سر کار نبودی. Or we were not at work. سر کار نبودیم. They were not at work. اونا سر کار نبودن. He, she, it فرقی نداره. He wasn't at work. She wasn't at work. It wasn't rainy yesterday. دیروز بارونی نبود. Alright, I have a couple of more examples for you here. I think that's quite easy. For example, we were happy last night. We weren't happy last night. They were at the party last night. They weren't at the party last night. حواستون به املاش باشه. وقتی که weren't می نویسین کجا باید آپاستروفی رو بذارین. این خیلی اشتباه رایجیه توی اوایل کار. The same story for wasn't. She wasn't hungry before lunch. She was hungry before lunch, or she was not, or she wasn't. And some more examples. Now I have a little exercise for you. It's just like a quiz. یه کویز خیلی کوچولو براتون دارم. یه سری جمله رو میخوام بنویسم که شما منفیش کنین که فقط بتونین روی کاغذ یه بار دیگه برای خودتون wasn't و weren't و یا حتی شکل کاملش رو تمرین کنین و مطمئن باشین که املاش رو بلدین. بریم سراغ جملات. جمله اول I was so happy yesterday. دیروز خیلی خوشحال بودم. چجوری منفیش کنیم؟ I wasn't so happy yesterday. She was my best friend. چطوری منفیش کنیم؟ Oops. Yesterday, sorry. She was my best friend. She wasn't my best friend. She wasn't my best friend. He was tired at the end of the day. Or the negative, he wasn't tired at the end of the day. They were good friends. دوستای خوبی بودن. They weren't good friends. دوستای خوبی نبودن. حواستون باشه با capital letter شروع کنین. It was a great day. It wasn't a great day. روز خیلی خوبی نبود. روز عالی نبود. A great day. 30 people were at the party. حالا خیلی جمله رایجی نیست بگیم که این تعداد آدم توی پارتی نبودن. But the negative will be 30 people weren't at the party. 30 تا آدم توی پارتی نبودن. حالا بریم ببینیم که چطوری میتونیم سوال yes no question بسازیم. yes no question همون سوالایی بودن که ما جوابشون یا با yes میدیم یا با no میدیم. So she was tired after her exam. اگر یادتون باشه گفتیم وقتی که میخوایم yes no question بسازیم و توی جملمون to be verb داریم فقط کافیه که جای اون to be verbمون رو با فاعلمون عوض کنیم. So I think I have written it before. Yes. Was she tired after her exam? Was she tired after her exam? آیا بعد امتحانش خسته بود؟ جوابش چی میشه؟ قرار شد وقتی میخوایم جواب بدیم فاعل رو بذاریم با فعل کمکیش. Yes she was or no she wasn't. حالا میتونیم she was not هم بگیم. No she was not. و اگه بخوایم کامل ترش رو بگیم she wasn't tired. Sorry for the sirens. She wasn't tired. So let me stop it. Okay. She wasn't tired after her exam. من فقط دوباره جواب کامل رو آخر این جوابم نوشتم. پس یه short answer داشتیم، یه جواب کوتاه داشتیم. No she wasn't یا no she was not و بعد دوباره یه جمله کامل در مورد همون صورت سوال نوشتم. She wasn't tired after her exam. Another example. It was a good restaurant. How can we make a yes no question? چجوری سوال yes no شو بسازیم؟ جای was و it رو با هم عوض کنین. Was it a good restaurant? What is the answer? Yes it was. No it wasn't. More examples. اصغر and اکبر were at the party. چطوری واسه این سوال بسازیم؟ جای were رو با فاعلمون عوض میکنیم. فاعلمون چیه؟ اصغر and اکبر. I can also use they. So I can say were اصغر and اکبر at the party or were they at the party? What is the answer? Yes they were or no they weren't.
just a little bit. I was alone yesterday. میخوایم بپرسیم که آیا دیروز تنها بودی؟ معمولا بچه ما از خودمون سوال نمیپرسیم. نمیتونم بپرسم که was I alone yesterday? آیا دیروز تنها بودم؟ It's a little bit strange and uncommon. یکم عجیب و غیر معموله که بپرسیم، ولی از طرف میپرسیم. خیلی طرف میپرسیم دیروز تنها بودی؟ Were you alone yesterday? حالا برای جوابش میتونین از was استفاده کنین. Yes, I was or no, I wasn't. All right. Oh, more examples. You were sick. جواب سوال yes no questionش Were you sick? Yes, I was. No, I wasn't. حالا بریم سراغ WH questions. سوالاتی که قراره با کلمات پرسشی WH بپرسیم، مثل what, where, when, why, how و غیره. اگر یادتون باشه گفتیم که میتونین بعضی وقتا سوال yes no شو بنویسین هنوز که تسلط کافی ندارین. میتونین سوال yes no شو بنویسین و به قبلش یه دونه کلمه پرسشی اضافه کنین یا اینکه از اول همون فرمول WH question رو پیش ببرین. So imagine we have this sentence. I was born in 1994. من سال 1994 به دنیا اومدم. میخوایم از طرف بپرسیم که آیا 1994 به دنیا اومدی؟ جای فعل و فاعلمون رو عوض میکنیم، منتها از با یو استفاده میکنیم، با یو سوالمون رو میسازیم، چون از خودمون که سوال نمیپرسیم. So were you born in 1994? سال 1994 به دنیا اومدی؟ اگر بخوایم بپرسیم که چه موقعی به دنیا اومدی، میتونیم اول این yes no questionمون یه دونه when بذاریم. When were you born? یادتون باشه که جواب رو از توی صورت سوال بردارین. When were you born? کی به دنیا آمدی؟ I was born in مشهد. So I want to ask a question about مشهد. میخوام راجع به این مشهده سوال بپرسم که جوابم بشه مشهد. چیکار باید بکنم؟ از where باید استفاده کنم. پس اول کلمه پرسشیمو میذارم، WH wordمو میذارم. Then a to be verb. فعل to be مو میذارم که اینجا تو زمان گذشته برای you میشه where. بعد subject همو میذارم. So like where were you born? Okay. اینجا نوشته بودم. Where were you born? کجا به دنیا آمدی؟ I was born in مشهد. The party was in the garden. مهمونی توی باغ بوده. میخوایم بپرسیم که کجا بوده مهمونی. شما بسازین سوالشو. میتونین ویدیو رو نگه دارین، سوالشو بسازین، دوباره ویدیو رو پلی کنین و ببینین که جوابتون چی بوده، درست بوده یا نه. خب من فرض میکنم این کار کردین. So, where was the party? Where was the party? اول where رو گذاشتم، WH word, to be verb و بعدش همون subject هم. Where was the party? حالا بریم سراغ بقیه فعلا. ما تا اینجا فقط فعل to be رو یاد گرفتیم که فعل to be توی زمان حال ساده میشد am, is, are و اینا توی گذشته میشن was and were. ولی ما کلی فعل دیگه داریم. رفتن، نمیدونم اومدن، خوابیدن، غذا خوردن، آوردن، خریدن، پوشیدن یا هر فعل دیگه. اینا رو چی کار کنیم؟ خب خوشبختانه برای اونم جواب داریم. So we have regular verbs and irregular verbs in English. هم فعل با قاعده داریم تو انگلیسی، هم فعل بی قاعده داریم. وقتی میخوایم فعلای مختلف رو تو زمان گذشته استفاده کنیم، یه جوری باید حفظ باشیم که آیا این فعل جزء فعلای با قاعده است و که وقتی میخوایم گذشتهش کنیم بهش یه ایدی اضافه میکنیم، یا فعل بی قاعده است که باید شکل گذشتهش رو حفظ باشیم. Now let's learn some regular verbs. میریم سراغ اون regular verb توی جملات پازیتیو یا مثبتش. خب بیشتر بچه‌ها regular verb بیشتر این فعلای با قاعده‌مون ایدی میگیرن وقتی که میخوایم توی گذشته ازشون استفاده کنیم. مثلا want تبدیل میشه به wanted یا wanted. Start started. Work worked. Visit visited. یه سری از regular verb فقط دی رو میگیرن. اونایی که خودشون آخرشون یه دونه ای داشته باشه دیگه ما یه ایدی اضافی بهش نمیدیم، فقط یه دونه دی اضافهش میکنیم. move آخرش خودش ای داره، پس ما فقط بهش دی میدیم. moved, loved. اگر فعلی
آخرش به y ختم بشه، این consonant and y، یعنی یه حرف بی صدا باشه و بعد y داشته باشه، اون y مون تبدیل به I میشه و بعد ایدی رو میدیم. مثلا مثل چی؟ کلمه نمیدونم اینجا میتونم من چیزی بنویسم. یسیه. مثلا مثل کلمه study. خب میبینین که study به y ختم شده و قبل از y ما یه حرف بی صدا رو داریم، د. پس این وقتی میخواد بره توی گذشته میشه studied. اوکی؟ studied. یا مثلا Mary دوباره به y ختم شده ولی حرف قبلش یه دونه حرف بی صداست. این میشه married. و اگر که این ترکیب یه کانسوننت، یه حرف بی صدا، یه دونه صدادار vowel و دوباره یه کانسوننت رو داشته باشین، بی صدا رو داشته باشین، شما باید یه حرف به اون آخر کلمه اضافه کنیم. مثل stop مثلا. stop میبینین که داره از این قاعده پیروی میکنه. یه کانسوننته مثل اینی که اینجا گفتم، بعد یه vowel، این او یه vowel، بعد یه دونه پی داره، یه کانسوننت دیگه است. تو این حالت وقتی ما میخوایم ایدی رو بهش اضافه کنیم یه دونه پی باید بنویسیم و بعد ایدی. stopped. این برای املا مهمه، خصوصا اگر بخواین که یه جایی بنویسین، مقاله بنویسین، رایتینگ بنویسین، امتحان بدین، املا اینه برای ما مهمه. حالا بریم چند تا جمله با این حال ساده و فعلای با قاعده بسازیم. من اینجا یه عالمه مثال دارم، سعی کنین از توی مثال‌ها چیزای جدید یاد بگیرین. من سعی می‌کنم مثال‌ها رو ترجمه کنم که اگر چیزی رو بلد نیستین همینجا کلمه‌شو یاد بگیرین. Want. I wanted to travel last month. I wanted. میخواستم مسافرت کنم ماه گذشته. Or I wanted more money. پول بیشتری میخواستم. دارم راجع به گذشته حرف میزنم. I wanted more money. Look. بچه look میشه به نظر رسیدن. He looked tired. یعنی خسته به نظر میرسید. After the concert. Like the singer. مثلا اینجا میتونیم بگیم خواننده. The singer خواننده looked tired after the concert. بعد از کنسرت خسته به نظر می رسید. Use. I used my laptop to teach English. از لپتاپم استفاده کردم که انگلیسی درس بدم. Work. I worked as a teacher in an institute. من به عنوان یه معلم توی مؤسسه کار می کردم. It's about the past. Call. تماس گرفتن. She called me last night. دیشب به من زنگ زد. اگر تا الان دقت کرده باشین میبینین که من برای تمام فاعل‌های مختلفم، برای I، اینجا برای she، فقط همون فعل رو با ایدی استفاده کردم. پس خبر خوب اینه که توی گذشته ساده فعلا برای تمام فاعل‌ها استفاده میشن و شما لازم نیست که عوضش کنین. I called, you called, she called, he called, and so on. Try. تلاش کردن. She tried hard for her exam. به سختی تلاش کرد برای امتحانش. Ask. درخواست کردن یا پرسیدن. They asked me lots of questions. یه عالمه سوال از من پرسیدن. Need. نیاز داشتن. They needed to buy a bigger house. اونا نیاز داشتن که یه خونه بزرگتر بخرن. Seem. دوباره بچه میشه به نظر رسیدن. He seemed tired after the concert. که دوباره من با همون جمله look نوشتم که بدونین اینا تقریبا هم معنی‌اند. He seemed tired یعنی خسته به نظر می رسید. Help. My sister helped my mom yesterday. خواهرم به مامانم دیروز کمک کرد. Talk. She talked to me on the phone. با تلفن با من حرف زد. چه وقت میخوایم بگیم با تلفن نمیگیم with a phone. On the phone. She talked to me on the phone. Turn چند تا معنی داره. من اینجا از turn off میخواستم استفاده کنم که بگم خاموش کردن. Turn on روشن کردن. I turned off the TV. تلویزیون خاموش کردم. Start. I started learning English when I was 6 years old. یعنی من یاد گرفتن زبان انگلیسی رو وقتی 6 سالم بود شروع کردم. It's about the past. Play. My friend played the piano many years ago. خیلی سال پیش دوستم پیانو میزد. I moved to Toronto 7 months ago. 7 ماه پیش نقل مکان کردم به تورنتو.
اسباب کشی کردم به تورنتو. I liked pizza when I was a child. وقتی بچه بودم پیتزا دوست داشتم. میبینین همش راجع به گذشته است. I lived in مشهد 3 years ago. 3 سال پیش مشهد زندگی میکردم. Believe. She believed that she was the best student. اون فکر میکرد که بهترین دانش آموزه. فکر میکرد. Happen. اتفاق افتادن. An earthquake happened 5 years ago. 5 سال پیش یه زلزله اتفاق افتاد. Happened. فعل گذشته ساده. Provide. فراهم کردن. My teacher provided very good lessons for us. معلممون درسای خیلی خوبی رو برای ما حالا provide میکنه، ارائه میکنه. Include میشه شامل شدن. The video included high quality pictures. میشه یعنی اون ویدیو شامل تصاویر با کیفیتی بود. It's about the past. Continue ادامه دادن. My dad continued his job. شغلش رو ادامه داد. Change تغییر دادن. She changed her name 2 years ago. 2 سال پیش اسمش رو تغییر داد. Watch. My nephew watched TV last night. میشه برادرزادم دیشب تلویزیون نگاه کرد. Follow هم که میشه دنبال کردن. They followed me on Instagram. منو توی اینستاگرام دنبال میکردن. پس دیدین که من همه این فعلا رو چون توی گذشته میخواستم استفاده کنم بهشون یه دونه ایدی دادم. حالا این فعلا رو از کجا باید بیاریم؟ توی همه کتاب‌های زبانی، کتاب‌های گرامری، این لیست افعال بی‌قاعده و با قاعده وجود داره. افعال با قاعده رو معمولا توی درسش میگه و افعال بی‌قاعده رو آخر کتاب یه لیست کامل میذاره. و همینطور از توی همین فایلی که من برای شما به اشتراک میگذارم میتونین این افعال با قاعده رو ببینین. یا الان مثال بیشترم داره. این فایل رو که دانلود کنید دسترسی خواهید داشت به همین regular verbs ها هم به irregular verbs. بریم سراغ irregular verbs. Irregular verbs have no rules when it comes to using them in past simple. در واقع irregular verbs ها افعال بی‌قاعده هیچ قانونی رو موقع حالا استفاده شدن توی زمان گذشته ساده ندارن. یعنی چی؟ یعنی مثلا شکل گذشته فعل go میشه went. نه ایدی گرفته نه هیچ قاعده دیگه ای داره. went. از کجا باید اینا رو یاد بگیریم؟ باید حفظ کنیم. و خبر خوب اینه که راحت بچه‌ها حفظ کردنش. یعنی وقتی که شروع می‌کنیم به انگلیسی یاد گرفتن و جمله ساختن و ویدیو دیدن کم کم که اینا به گوشتون میخوره و براتون آشنا میشه. ولی به عنوان یه پیشنهاد اگر اول کارین و خیلی از این فعلا رو حفظ نیستین اینا رو پرینت بگیرین و جلوی چشمتون بذارین. رو در یخچال، توی اتاقتون، روی دیوار، یه جایی که زیاد ببینینش. و اینطوری کم کم میتونین توی مدت زمان مناسب اینا رو حفظ کنین و باهاشون جمله بسازین. حتما سعی کنین باهاشون جمله بسازین. خب من نمیخوام این فعلا رو اینجا بخونم. یه راست میخوام برم سراغ مثال هایی که نوشتم با فعلای گذشته‌ای که قاعده‌ای ندارن که شما اینا رو توی جمله ببینید. So become این شکل بچه‌ها حال سادهشه. توی گذشته میشه became. Yesterday he suddenly became angry. دیروز یهویی عصبانی شد. Begin means start. The movie began at 7 o'clock. فیلم ساعت 7 شروع شد. Break شکستن. She broke her favorite toy accidentally. تصادفی اسباب بازی مورد علاقه‌شو شکوند. Bring میشه آوردن. Tom brought cookies to the party. یعنی تام کوکی به پارتی آورد، به مهمونیمون آورد. اینقدر که بچه‌ها این کلمات توی فارسی استفاده میشن وقتی که من میخوام مثلا خیلی دیگه به فارسی براشون گردونم سختمه. کوکی. What is it really in Persian? ما هم میگیم کوکی یا party. I don't know. Maybe some people say مهمونی. حتی مهمونی هم میگیم. Buy خریدن. گذشتهش میشه bought. بچه‌ها املاهای اینا خیلی مهمه. Bought. We bought new books at the bookstore. یعنی از کتاب فروشی کتاب جدید خریدیم. Catch میشه گرفتن. Tim caught a big fish yesterday. Tim caught a big fish yesterday. دیروز یه ماهی بزرگ گرفت. Choose انتخاب کردن. گذشتهش میشه chose. Sarah chose the red dress for the party. لباس یا پیراهن قرمز رو برای مهمونی سارا انتخاب کرد. Come changes to came. They came to the park with their friends. با دوستاشون اومدن به پارک. Cost
قیمت داشتن، هزینه داشتن. The ice cream cone cost $2. بچه یه سری فعل عوض نمیشن مثل cost و cut که اینجا دارین. She cut the paper into a heart shape. یعنی کاغذ رو شکل قلب برش داد یا برید با قیچی. Do changes to did. Yesterday I did my homework after school. دیروز بعد از مدرسه تکالیفم رو انجام دادم. Drink نوشیدن. He drank. گذشتهش میشه drank. He drank a glass of milk before bed. قبل خواب یه لیوان شیر نوشید. Drive رانندگی کردن. شکل گذشتهش میشه drove. Mom drove us to school this morning. امروز مثلا مامانم ما رو به مدرسه برد. Eat ate. We ate pizza for dinner last night. دیشب شام پیتزا خوردیم. Fall افتادن. گذشتهش میشه fell. The leaves fell from the trees in autumn or in fall. بچه autumn یا fall جفتشون میشن پاییز. autumn میشه توی بریتیش انگلیش در واقع بهش میگن پاییز، ولی fall امریکنه. یعنی برگا از درختها توی پاییز افتادن actually. feel احساس کردن. گذشتهش میشه felt. I felt happy when I got a new toy. یعنی احساس خوشحالی کردم وقتی از بازی جدید خریدم. Find found. مثلا میتونیم آخر این جمله ها زمانم استفاده کنیم. مثلا we ate pizza last night. اینم خوبه. مثلا اینو میتونیم بگیم I felt happy when I got a new toy for my birthday. میتونیم ادامه هم بدیم، زمان بذاریم. ولی خب من سعی کردم که جملات ساده بنویسم و توی هر کدوم یک یا دو تا نکته جدید باشه و خیلی جملات سختی نباشه. Find found. We found a hidden treasure in the backyard. Hidden treasure. I think that's just too hard for this level. Maybe I made a mistake to put it here. فکر کنم اشتباه کردم اینو گذاشتم اینجا. Anyway, fly changes to flew. Flew. Oops. The bird flew high in the sky. یعنی خیلی پرواز کرد تو آسمون، خیلی بلند پرواز کرد تو آسمون. Forget forgot. گذشته forget میشه forgot. She forgot her lunch at home. یعنی نهارش رو خونه جا گذاشت. Get got. Get میشه گرفتن. They got new bicycles. دوچرخه‌های جدید گرفتن for their birthdays. واسه تولدشون. Give میشه دادن. Santa Claus gave presents. Gave presents to the children. Gave میشه دادن. اینجا هم که میشه Santa Claus همون بابا نوئل خودمون کادو داد به بچه ها. Go changes to went. Yesterday we went to the beach. Have changes to had. I had a delicious cake at the party. اینجا had بچه ها معنی خوردن، یعنی که خوشمزه رو تو پارتی تو مهمونی خوردن. Hear شنیدن. We heard music. This is the past form. We heard music in the park. صدای آهنگ شنیدیم توی پارک. Hold نگه داشتن. Held گذشتهشه. She held a cute puppy in her arms. یعنی این سگای کوچولوی طول سگ بامزه رو توی بغلش یا توی آرماش توی بازوهاش نگه داشت. Know دونستن. گذشتهش میشه knew. Knew. They knew the answer to the question. یعنی جواب اون سوالو میدونستن. Learn changes to learned or learned. بچه ها میتونین با یه دونه تی هم بنویسینش. Emily learned to ride her bike last summer. یعنی یاد گرفت که دوچرخش رو برونه تابستون پارسال. حالا من بقیه فعل رو توی این دوتا لیست اینجا گذاشتم که مثلا گذشته فعل leave میشه left. باهاشون دیگه جمله‌ای نساختم و این تکلیف رو به شما میدم که با گذشته این فعلا جمله بسازین. میتونین توی کامنت ها بنویسین که من براتون چک کنم، یا اینکه توی یه فایل ورد یا توی دفترتون بنویسین که همه رو تمرین کنین و حفظ کنین. حالا بریم سراغ منفی ساختن، نگاتیو ساختن. میخوایم این جملات گذشته ساده رو منفی کنیم. از اونجایی که باید یادتون باشه ما برای اینکه منفی کنیم نیاز داریم که یه فعل کمکی رو استفاده کنیم با not. خب اینجا چی میذاریم؟ did not. did not رو به فعلمون اضافه میکنیم که اون گذشته بشه. مثل چی؟ I did not see my mom yesterday. دیروز مامانمو ندیدم. I did not see.
همینطور که داریم میبینیم بچه ها این فعل سادهشه، یعنی زمان حالش رو دیگه استفاده میکنیم. چون وقتی did not رو میاریم خودش مشخصه که این زمان گذشته است. یا you did not say anything. تو هیچی نگفتی. We did not have breakfast today. امروز صبحونه نخوردیم. بچه این today نمیشه همین الان. این todayه که الان گذشته. از اون موقع breakfastش گذشته. We did not have breakfast today. امروز صبحونه نخوردیم. They did not work last week. هفته پیش کار نکردن. She did not tell a lie. دروغ نگفت. He did not know about the exam. راجع به امتحان نمیدونست. It did not rain yesterday. دیروز بارون نیومد. پس میبینیم من به فعلای سادم انگار یه دونه did not اضافه کردم. حالا اگر بخوایم اینا رو خلاصه تر بنویسیم باید چی کار کنیم؟ میگیم didn't. I did not see my mom yesterday. Or I didn't see my mom yesterday. You did not say anything. You didn't say anything. We did not have breakfast today. We didn't have breakfast. بچه breakfast نگین. Breakfast today. Today هم نیست. Today. They didn't work last week. She didn't tell a lie. She didn't tell a lie. دروغ نگفت. Oh, just be careful. These must be capitalized. اینا باید capital letter بشن، بزرگ نوشته بشن. He did not changes to he didn't. It did not به it didn't. نکته مهم اینه که خوشبختانه برای فایل‌های مختلف ما برای همش دیدن تو استفاده میکنیم. اصلا لازم نیست که تغییر بدین. مثل زمان حال ساده نیست که دو و داز داشته باشیم. اینجا فقط یه دونه فعل کمکی دید رو داریم که حالا برای همه استفاده میکنیم. What about WH questions? Oh, sorry, yes no questions. yes no question رو چجوری میساختیم؟ قرار شد که فعل کمکی رو بیاریم اول جمله. اگر هم نداره خودمون باید فعل کمکیش رو استفاده کنیم. مثلا I studied English at university. من تو دانشگاه انگلیسی خوندم. بذار این از حالت بولد خارج کنم. خب میخوام از طرف بپرسیم آیا تو دانشگاه انگلیسی خوندی؟ یه did رو میذاریم اول جملمون. Did you study English at university? جوابش چی میشه؟ Yes. Very good. Yes I did. Or no I didn't. Exactly. پس yes I study یا هر چیز دیگه غلطه. برای short answer yes I did. No I didn't. یا did you make a cake yesterday? دیروز کیک درست کردی؟ Yes I did. Or no I didn't. حالا میخوام به شما چند تا جمله بدم قبل از اینکه بقیه رو ببینیم. چند تا جمله بدم شما yes no questionش رو بسازین. خب اینجا 3 تا جمله داریم. He worked last weekend. میخوایم yes no questionش رو بسازیم. شما بگین. اول چی باید بذاریم؟ did فعل کمکیش. Then the subject did he and then your verb did he work last weekend. پس در واقع فقط یه did رو به اول اون جمله اضافه کردین. جوابش چی میشه؟ Yes he did or no he didn't. اگر بخوایم جمله رو ادامه بدیم میتونیم بگیم He didn't work last weekend. Next one. She saw Jack yesterday. What is a yes no question for that? Very good. Did she see Jack yesterday? دیروز جک رو دید؟ Yes, she did. Very good. Or no, she didn't. حتما جواب کوتاه رو با خودتون تمرین کنید. And the last one. We bought a new car last year. میخوایم بپرسیم از طرف آیا پارسال مثلا یه ماشین نو خریدی؟ کسی نمیپرسه آیا ما پارسال خریدیم. میخوایم از طرف بپرسیم آیا شما خریدین؟ So did you or did you buy
a new car last year. چرا من نوشتم buy؟ چون وقتی که میخواین سوال بپرسین یا منفی کنین و did میذارین دیگه لازم نیست که فعلتون گذشته باشه. So did you buy? Did you buy? bought هم که گذشته فعل buyه. Did you buy a new car last year? Yes, we did. No, we didn't. Very easy. So far we have learned that past simple yes/no questions and short answers are the same for all subjects. برای تمام فاعلامون past simple yes/no question اونه که با did میسازیم و حتی short answer همون برای همه فاعلا یکی هن. برای همشون did رو استفاده میکنیم و لازم نیست که تغییرش بدیم. Now let's talk about WH questions. She went to work at 9 o'clock. خب اگر یادتون باشه گفتیم که راحت ترین کار برای یاد گرفتن WH question اینطوریه که شما اول yes no questionش رو بسازین بعد یه حرف پرسشی بذارین قبلش. So first, let's make the yes no question. She went to work at 9 o'clock. چجوری باید yes no question رو شروع کنم؟ فعل کمکی. Did she، حالا فعل ساده تو زمان حالش رو میذاریم. Did she go to work at 9 o'clock? Question mark. که جوابش ممکنه باشه yes she did, no she didn't. به اون کاری نداریم. حالا میخوایم بپرسیم چه ساعتی، یعنی جوابمون بشه این at 9 o'clock. میخوایم چه ساعتی رفت سر کار. به اول اون جملمون یا اون سوالمون یه what time اضافه میکنیم. What time did she go to work? What time did she go to work? Oh, she went to work at 9. یکی بعدی رو شما بگین. He bought a new car last week. پارسال یه ماشین جدید خرید. He bought a new car last week. So what is the yes no question? Yes, did he buy a new car last week? هفته گذشته یه ماشین جدید خرید last week. That is a yes no question. What about the WH? میخوایم ببینیم که چی خرید یا کی خرید. همشو میتونیم بسازیم. اول بپرسیم که کی خریده که جوابش باشه last week. پس میتونیم بگیم که when did he buy a new car? When did he buy a new car? که یه دونه ماشین جدید خرید. حالا اگه بخوایم بپرسیم چی خریده هفته پیش چی باید بگیم؟ What did he buy last week? What did he buy last week? چی خرید هفته پیش؟ Oh, he bought a new car last week. Another one. He taught computer science. یعنی computer science درس میداد. علوم کامپیوتری درس میداد. Yes, no question. You make it. Did he? What about the verb? taught بچه گذشته چه فعلیه؟ Thank you, teach. So did he teach computer science? Yes, he did. No, he didn't. WHش چی میشه؟ مثلا میخوایم بپرسیم که کامپیوتر ساینس درس میداد. چی درس میداده؟ کامپیوتر ساینس. What did he teach? He taught computer science. Now, yeah, there is like a very important point here. یه نکته مهم اینجا وجود داره و اونم تفاوت بین این دوتا جمله است. Where do you live؟ ببخشید دوتا سوال. Or where did you live؟ خب where do you live که در مورد زمان حال ساده است. میخواد بپرسه که شما به صورت دائمی کجا زندگی میکنید. Where do you live? I live in Toronto. Where did you live? کجا زندگی میکردی؟ Oh, I lived in مشهد before coming to Canada. قبل اینکه بیام کانادا مشهد زندگی میکردم. پس حواستون باشه where do you live واسه الانه. Where did you live واسه گذشته است. And I think this is the last thing about past simple tense. و آخرین چیزی که میخوایم راجع به زمان گذشته ساده بگیم عباراتیه که با گذشته ساده استفاده میشه. چیزایی که میخوایم یعنی در واقع زمانهایی که میخوایم بگیم توی گذشته اتفاق افتادن. یکی از اون کلماتی که میتونین استفاده کنین agoه. So we use ago to talk about a time in the past. مثلا چی میخوایم بگیم 2 ساعت پیش. 2 hours ago. 3 روز پیش. 3 days ago. 5 هفته پیش. 5 weeks ago.
10 سال پیش. 10 years ago. اوکی؟ پس شما میتونین حالا اون زمانی که دارین رو نمیدونم 2 روز، 3 روز، 10 روز، ماه، سال، همه اینا رو باهاش استفاده کنین. اون ماهو یادم رفت. مثلا بگیم 6 ماه پیش. 6 months ago. میتونین با ago استفاده کنین. حواستون باشه که بچه‌ها با مثلا day نمیگیم one day ago. توی اینجور مواقع میگیم yesterday، دیروز. پس برای انگار دیروز یا برای یک روز پیش ما از ago معمولا استفاده نمی کنیم. میگیم yesterday. یا وقتایی میتونیم last رو استفاده کنیم. So we use last to say the day, week, etc. in the past nearest to now. میشه قبلی. مثلا last week میشه هفته گذشته. last night دیشب، حالا شب پیش، دیشب. last month ماه گذشته. last year سال گذشته. پس باز میبینین که اینجا ما last day نداریم. روز گذشته میشه yesterday. حواستون به این قضیه باشه. معمولا هم بچه ها افعال ببخشید ادوربای زمان رو یا این فارسی شدم رفت قیدای زمان رو یا اول جمله استفاده میکنیم یا آخر جمله. مثلا چی؟ بذارید من جلوی اینا چند تا جمله بنویسم. I visited one of my friends last week. یعنی هفته پیش یکی از دوستامو دیدم. I visited one of my friends last week. یا مثلا میتونم قید زمانمو بذارم اول جمله. بگم last night I watched a good movie. یه فیلم خوب دیشب دیدم. میتونم باز last month رو ببرم آخر جمله. فرقی نداره، هر جا دوست داشتین میتونین استفاده کنین. فقط اینو وسط جمله یا قاطی پاتی با بقیه قسمت ها نیارین. بهتره اول جمله یا آخر جمله باشه. Last month I started a new class. ماه پیش کلاس جدید شروع کردم. یا اصلا میتونم بگم I started a new class last month. These are the same. این بچه ما از این هم یا همون حرف اضافه این هم میتونیم برای گذشته استفاده کنیم. منتها فقط با سالها میاد. مثل همونی که گفتیم I was born in 1994. حواستون باشه. She was born in 2004. سال 2004 به دنیا آمده. یا برای دهه ها decades و centuries قرنها میتونید ازش استفاده کنید. So we use in with decades. مثلا بگیم in the 19s میشه تو دهه 90. یا واسه centuries یا برای قرنها استفاده کنیم. مثلا میخوایم بگیم توی قرن 18 ها میشه in the 18th century. In the 18th century. So that's it about past simple. کاری که باید بکنین اینه که حتما این فعلا رو پرینت بگیرین، کپی بگیرین از روی کتابتون یا هر جور دیگه‌ای که میتونین جلوی چشمتون بذارین، تکرار کنین و جمله‌های زیادی باش بسازین. زمان پست سیمپل زمان خیلی ساده‌ایه و ما خیلی زیاد ازش استفاده می‌کنیم. می‌خوایم دیروزمون رو تعریف کنیم، می‌خوایم در مورد مسافرتمون که قبلا رفتیم تعریف کنیم. همه اینها رو باید توی گذشته بگیم، برای همین زیاد استفادهش می‌کنیم. پس خوبه که فعلای مختلفی رو توی زمان گذشته بلد باشیم. و از همین دوتا لیست شروع کنین. همه اینا رو یاد بگیرین چون توی پری اینترمدییت و اینترمدییت هم باز فعلای جدیدتری یاد میگیرین. حتی توی قسمت وکابلری این دوره هم شما احتمالاً فعلای گذشته بیشتری رو خواهید دید. خب بریم سراغ آرتیکل ها یا حروف تعریف. اگر تا اینجای ویدیو رو با من همراه بودین بدونین که قرار سطح المنتری رو به زودی تموم کنین و دیگه چیزی از این ویدیو باقی نمونده. بریم سراغ articles or a or an and the. باید یاد بگیریم که کجاها از a و an استفاده کنیم، کجا از the استفاده کنیم و یه سری نکته راجع به تلفظ این دوتا کلمه و تلفظ کلماتی که بعدش میاد. Let's get started. So we use a or an to talk about things or people for the first time. وقتی a و an رو استفاده میکنیم که دفعه اولی باشه که
داریم از چیزی صحبت میکنیم یا مینویسیم. مثلا Yesterday I bought a shirt and a skirt. دیروز من یه پیراهن خریدم و یه دونه دامن خریدم. این دفعه اولیه که من دارم از این شرت و اسکرت هم حرف میزنم و قبل از این اصلا شما نمیدونستین که من میخوام چی بگم. پس اینجا من حرف تعریف A رو استفاده کردم. حالا میگم A که یادتون بمونه که کدومو باید بنویسیم. ولی کجا باید از the استفاده کنیم؟ We use the to talk about a person or a thing for the second, third, etc. time. وقتی که برای دفعه دوم، سوم یا بیشتر داریم از یه چیزی صحبت میکنیم. خب جمله قبلی رو که یادتونه. Yesterday I bought a shirt and a skirt. The shirt was blue and the skirt was black. خب الان اینجا شما باید بدونین که من دارم کدوم شرت رو میگم. The shirt همونی که دیروز خریدم که حالا پیراهن آبی بوده و the skirt was black و دامنم مشکی بوده. پس اینجا مشخصه که من دارم از کدوم شرت و کدوم سکرت صحبت میکنم. We use the in some fixed phrases. توی یه سری از عبارات بچه ما the رو حتما باید استفاده کنیم. یه جورایی حفظیه و باید این عبارات ها رو حفظ کنین. مثلا همیشه میگیم at the weekend یا همش میگیم on the weekend. پس همیشه باید the رو همراه weekend استفاده کنیم. یا میگیم in the morning. I usually wake up at 7 o'clock in the morning. In the afternoon, I visited an art gallery in the afternoon. In the evening, I usually go for a walk in the evening. Or go to the cinema. Go to the cinema, I never go to the cinema. برای go to the cinema هم همیشه اون the رو باید بنویسیم. یه جای دیگه هم بچه از the استفاده میکنیم. We use the with first, second, third, etc. با کلماتی که قراره با first, second یعنی اولین، دومین، سومی و از اینجور اعداد همراه بشن باید the رو استفاده کنیم. مثلا she was the second student to raise her hand. میشه اون دومین دانش آموزی بود که دستشو بلند کرد. They are celebrating their third anniversary. اونا دارن سومین سالگردشون رو جشن میگیرن. So it's better to write the third anniversary. So they are celebrating the third anniversary. میشه سومین سالگرد. The third picture in the book. The third picture, سومین عکس in the book is my favorite. مورد علاقه منه یا اونی که حالا بیشتر دوست دارم. I am interested in the fourth item. In the fourth item میشه چهارمین آیتم توی لیست. پس تا اینجا یاد گرفتیم که the رو وقتی استفاده میکنیم که از یه چیزی داریم برای دفعه دوم یا سوم صحبت میکنیم یا اینکه اون کلمه همراهش first و second و third داره. We also use a or an for jobs. For example, I'm a teacher, I'm an engineer, she's a nurse, he's a judge و یا عالمه مثال دیگه. یه اشتباه رایج که وجود داره. So a common mistake is a sentence like this. For example, many students say, I'm doctor. But this is not correct because for jobs, we need to use a or an. So we need to fix it by adding a. I'm a doctor. Alright, so for jobs, we use the article a or an. حالا کجا باید a رو استفاده کنیم؟ کجا باید an رو استفاده کنیم؟ So we use a with nouns starting with a consonant sound. اگر که صدایی که حالا اون حرفی که باید شروع کردیم یه در واقع بی صداست، یه حرف بی صداست، ما باید باش a استفاده کنیم. مثل چی؟ a brush, a pencil, a student, a teacher. ولی اگر که اون کلمه‌ای که میخوایم باش a1 استفاده کنیم با حرف صدادار شروع شده باشه، مثل چی؟ مثل a, e, i، نمیخوام کپیتال باشه، o و u. اگر با اینا شروع شده باشه و صدادار باشه، یعنی ای، آ و آ تلفظ بشه، مثلا برای یو یه تلفظ نشه، ما باید حتما ان استفاده کنیم. میگیم an apple, an engineer, an egg و کلی مثال دیگه. حالا چرا این نکته رو گفتم؟ چون خیلی اوقات ما ممکنه که با این vowel sound شروع کنیم، یعنی این حرف صدادار باشه ولی خب اینجا صداش رو آ تلفظ نکنیم. اینجا چی میگیم؟ میگیم university,
تو این حالت ما نیاز داریم همون A رو استفاده کنیم. A university، چون شما که صدا نمیشنوین. That's just a consonant. University. So A university. و همین قضیه عکسش برای our صادقه یا صدق میکنه. خب اینجا با خودتون میگین خب H که جزو حروف بی صداست، پس لابد باید A بذارم، ولی اینجا ما این H رو نمیخونیم، میگیم hour ساعت، یه ساعت، an hour. پس اینجا چون چیزی که میشنویم صداست hour، حتما باید باش and رو استفاده کنیم. و آخرین نکته در مورد تلفظ the. خب تا اینجا من همه رو the معمولی خوندم. گفتیم the first, for example, the first, the second. حالا واسه چیزای مختلف. The table. میبینیم میگم the. ولی اگر کلمه‌ای که داریم با همون حروف صدادار شروع شده باشه، اون the تبدیل میشه به the apple. For example, we say the engineer. نمیگیم the engineer, the engineer. دیگه چی؟ the egg مثلا. نمیگیم the egg. That is the egg. پس دو نکته تلفظی یاد گرفتیم. یکی در مورد تلفظ A و N که خب حواسمون باشه که کجاها باید A و N رو استفاده کنیم و حواسمون به تلفظ این کلمه بعدش هم باشه. و تلفظ the، اگر که کلمه‌ای که اینجا داریم با حرف بی صدا شروع بشه، اینو که میگیم the first, the second, the table. ولی اگه حرف صدادار باشه یعنی همون A, E, I, O و U باشه و حرف صدادار باشه، مثلا the umbrella، به جای the میخونیمش the umbrella. That's it. Now let's talk about nouns. بریم سراغ اسمها. So basically we have two main groups of nouns. ما دو تا دسته کلی برای اسمها داریم. Countable nouns and uncountable nouns. Countable nouns اون اسمایی که به راحتی با چشم شمرده میشن. For example, a teacher, a student, a lamp, a door, a person. یا اینجا چند تا مثال غذایی هم گذاشتم. A cookie, a tomato, an onion, what else? A hot dog و هر چیز دیگه که اینجا میتونین ببینین. But sometimes you cannot count some nouns easily with your eyes. به راحتی با چشمتون نمیتونین بشمارین. مثل چی؟ Rice, sugar, water, juice, coffee. چون اینا رو نمیتونین به راحتی با چشم بشمارین، میگیم اینا uncountable. دوباره اینجا یه چند تا مثال غذایی هم داریم. flour, tea, soup, honey, butter, mustard, cheese و از اینجور اسمها. حالا یه سری اسمای دیگر رو هم توی لول‌های بعدی یاد میگیریم، ولی فعلا همینا رو یاد بگیرین کافیه. But let's learn some rules about countable and uncountable nouns. بریم چند تا قانون راجع به این اسما یاد بگیریم. So first of all, countable nouns can have a plural form. اسمای قابل شمارش میتونن شکل جمع داشته باشن و حواسمون هست که یه دونه اسم جمع هم واسهش بذاریم. So I like apples. I like living in big cities. Or I have 2 sisters. She has 3 dogs. پس میبینین من چون این اسما واسم قابل شمارش بودن به راحتی توی جمله به صورت پلورال استفاده کردم. The second rule, we use a or an with singular nouns. اگر کلمه قابل شمارشمون قرار باشه که تو حالت مفرد استفاده بشه، باش باید حتما a or an استفاده کنیم. So she has a brother or they have a child. حالا من یکم اینا رو بچه‌ها جدا از هم میخونم که شما دقت کنید، حتما اینو بخونینش، در صورتی که یکم باید سریع‌تر اینا در واقع خونده بشن. They have a child. نمیگیم they have a child. They have a child. یه اشتباه رایج باز اینجا اینه که so a common mistake. من خیلی اوقات از بچه‌ها میشنوم میگن که when I was child. بچه child یه اسم قابل شمارشه و حتما باید همراهش حالا یا a1 استفاده کنیم بنا به تناسب، حالا یه ادجکتیوی قبلش داشت، یا اینکه جمع بگیم. حالا اینجا من میخوام بگم وقتی خودم بچه بودم so
when I was a child. درسته و بعد بقیه جمله رو میگیم. When I was a child I didn't like sushi as an example. و آخرین نکته در مورد اسمای قابل شمارش اینه که وقتی داریم به صورت جمع استفادهشون میکنیم دیگه نباید A و N رو استفاده کنیم. So when we say they have children there is no need to put A or N. دیگه وقتی children رو داریم تو حالت جمع می نویسیم دیگه نیازی به A و N نداریم. Or she has some problems. I have sisters. دیگه اینجاها A و N رو نمیذاریم. من اینجا اس جمع استفاده کردم، با قبلی some رو استفاده کردم. That's it. حالا بریم سراغ uncountable nouns، یعنی اسمای غیر قابل شمارش. مثل چی؟ مثل water, juice, honey, cheese, meat, news. اخبار. بچه اخبار تو انگلیسی غیر قابل شمارشه. حالا یه چیز رو گفتم که خارج از مواد غذایی باشه، بعدا هم ازش حرف میزنیم توی لول های بعدی. So what are the rules؟ حالا قوانین این اسما چیه؟ First, they aren't usually plural. معمولا شکل جمع نمیگیرن. حالا چند تا استثنا داریم. بعض وقتا ممکنه که ببینین یه سری کلمات به صورت جمع هم استفاده شدن ولی اون شرطهای خودشو داره که اصلا توی سطح المنتری و پری اینترمدیت یاد نمیگیرین. یکم باید برین سمت اینترمدیت. پس فعلا داریم یاد میگیریم که uncountable nouns ها به صورت کلی، به صورت عمومی شکل جمع ندارن. water هیچ وقت اسم جمع اضافه نمیشه بهش. I need some water. I need some money. Or we don't have time. Okay? اصلا شکل جمعش رو استفاده نمی کنیم. نداره خب. Also we don't use A or N with uncountable nouns. با اسمای غیر قابل شمارش A و N هم نمیتونیم استفاده کنیم. So I like coffee. She doesn't like cheese. و هر مثال دیگه ای میبینیم A و N هم نداره. اسم رو تنها استفاده میکنیم. حالا اگه بخوایم بپرسیم چند تا یا چه مقدار، چه سوالی رو باید استفاده کنیم؟ اگر اسممون قابل شمارش باشه how many. So for countable nouns we use how many. How many brothers do you have? How many books do you have in your bookcase? How many pencils do you have in your bag? پس how many رو به علاوه اون اسم countable کردیم تو حالت plural. How many brothers do you have? چند تا برادر داری؟ How many books do you have in your bookcase? چند تا کتاب توی جا کتابی داری؟ How many pencils do you have in your bag? چند تا مداد توی کیفت داری؟ پس how many به علاوه اون اسم قابل شمارشی که حالت جمع گرفته. How many glasses do you need? چند تا لیوان لازم داری؟ ولی برای uncountable nouns ها از how much بچه ها استفاده می کنیم. So how much money do you want? چقدر پول می خوای؟ How much sugar do you like in your coffee? چقدر شکر توی قهوه‌ت دوست داری؟ Or how much time do we have for the exam? The exam. دیدی نگفتم the exam? The exam. So how much time do we have for the exam? چقدر وقت داریم برای امتحان؟ حالا کاری که شما باید انجام بدین اینه که چند تا سوال با how much و how many برای خودتون بنویسین و یا اینکه چند تا جمله مختلف با اسمای countable و uncountable توی جملات مختلف بنویسین که مطمئن بشین میتونین اونا رو توی حالت جمع استفاده کنین یا مطمئن باشین که میدونین یه سری اسما uncountable و نمیتونن توی حالت جمع استفاده بشن. حتما این جمله ها رو بنویسین، توی کامنت ها بذارین، من میتونم براتون چک کنم. Now let's talk about plural nouns. یه سری اسما بچه‌ها همیشه به حالت جمع به کار میرن ولی دو دسته دارن. Nouns that look plural but can mean one thing. اسمایی که جمع به نظر میرسن ولی معنیشون یه وسیله است، یعنی یه دونه وسیله است در کل. مثل چی؟ مثل جینز. جینز میشه شلوار لیو. خب شما میدونین که این یه آیتمه منتها اسم جمع داره. یا شورتس شلوارک اسم جمع داره ولی خب یه آیتم لباسیه. پنتس شلوار پارچه‌ای یه آیتمه ولی اسم جمع داره. Now we have some other nouns that can be singular or plural. حالا یه سری اسم داریم که میتونن هم به صورت جمع به کار برن هم به صورت مفرد. مثل چی؟ مثل shoes. خب شما طبیعتا وقتی که میخواین کفش بخرین دوتایشو با هم میخرین. So shoes. ولی اگه بخواین به یه دونش اشاره کنین a shoe. همینطور برای جوراب a sock. Socks.
دوتاییش حالا یا بیشتر. A boot چکمه or boots چکمه ها. So the most important thing to know is this rule. We use are with plural nouns that mean one thing. برای بچه ها این اسمایی که اینجا داشتیم سمت چپیا، اسمایی که شکل در واقع جمعن ولی معنی یه وسیله رو میدن، one thing، باید حتما فعلش جمع باشه. So my jeans are in the closet. شلوارلیم توی کموده. میبینین توی حالت فارسیش ما دیگه به صورت جمع ترجمهش نمی کنیم. My shorts are blue. میشه شلوارکم آبیه. My pants are over there. شلوارم اونجاست. پس میبینین من برای این اسمای جمع فعلشو جمع گذاشتم. My jeans are, my shorts are, my pants are. توی زمان گذشته هم بخواد استفاده بشه که خب طبیعتاً were میگیره. فکر کنم این تیکش خیلی انگلیسی شد. ولی یه قانون خوب دیگه هم وجود داره. We use some or any with nouns that mean one thing. میتونیم بچه ها برای این اسمایی که اینجا داشتیم مثل جینز، شورتس یا پنتس یا هر چیزی شبیه اینا، مثلا لگینگز هم داریم، some یا any رو استفاده کنین. مثلا some new shorts. حالا این به معنی نیست که تعدادی شلوارک جدید. معمولا وقتی آدما مثلا میخوان بگن که میخوام برم شلوار بخرم، شلوارک بخرم تو انگلیسی، طرف میگه I want to buy some new shorts. حالا ممکنه بره طرف فقط یه دونه شلوارک بخره ولی خب در واقع وقتی که میخواد صحبت کنه میگه I want to buy some new shorts. Do you have any black pants? شلوار مشکی اصلا داری؟ She needs to buy some new jeans. نیاز داره که شلوار جدید بخره. ما نمیدونیم حالا چند تا. ولی some new jeans برای اینکه اون جینز همیشه جمعه بهتره که باش some رو استفاده کنیم توی جمله مثبت و any رو توی جمله منفی باش استفاده کنیم. So I want to buy some new shoes. Sorry, some new shoes البته درسته. Some new shoes, some new shorts, any black pants, some new jeans, and the like. Now let's talk about quantifiers. quantifier ها اون کلماتی هستند که تعداد یا مقدار یه چیزی رو به صورت تقریبی به ما نشون میدن. مثل some, any, a few, a little و کلماتی از این دست. توی این ترم فقط دو تاشو یاد میگیریم. some و any. So when do we use some? We use some in positive sentences. توی جملات مثبت به کار میره. I have some good friends. چند تا دوست خوب دارم. We also use it with plural countable nouns. با اسمای قابل شمارشی که تو حالت جمع استفاده میشه. I want to buy some new jeans. Or she bought some toys. و میتونیم برای اسمای uncountable هم ازش استفاده کنیم. مثل چی؟ I need some water. I had some sushi for lunch. She bought some cheese. پس جمله باید حتما مثبت باشه. I have some good friends. اگر اسمتون قابل شمارشه باید جمع باشه. So some toys, some books, some new jeans. ولی اگر اسمتون غیر قابل شمارشه به تنهایی راحت میتونید باش استفاده کنید. I need some water, some time, some sushi, some meat, some sugar, some coffee, and many other examples. What about any? any رو کجا استفاده میکنیم؟ خب any میشه هیچی. توی جمله منفی باید بیاد. توی مثل چی؟ I don't have any brothers. من هیچ برادری ندارم. She doesn't have any glasses. حالا اینجا میتونه دو تا معنی داشته باشه. هیچ لیوانی نداره یا هیچ عینکی نداره. چند تا مثال دیگه هم میزنیم. I don't have any مثلا Indian friends. من هیچ دوست هندی ندارم. I don't have any Indian friends. Or they don't have any problems. اونا هیچ مشکلی ندارن. میبینید که من توی جملات منفی استفاده کردم. حالا اینجا اتفاقی همش با don't have نوشته شد. میتونید توی سوالی هم از any استفاده کنید. Do you have any money? حالا تو فارسی شاید راحت ترین ترجمهش این باشه مثلا پولی هم داری؟ Do we have any time? وقتی هم داریم؟ اصلا وقت داریم؟ Does she buy any new books? اصلا کتاب جدیدی هم میخره؟ Does she buy any new books? همه رو میتونیم توی زمانه بچه مختلف هم بنویسیم. میتونیم ببریمش توی زمانه گذشته. Did she buy any new shoes?
هیچ کفش جدیدی هم خرید. Did she buy any new shoes? یه جای دیگه هم میتونیم استفاده کنیم. میتونیم با اسمای قابل شمارشی که تو حالت جمع استفاده کنیم که اینجا همه رو نوشتم. I don't have any brothers. She doesn't have any glasses. I don't have any Indian friends. میبینین همشون جمع بودن و اسم جمع دارن. They don't have any problems. حتی برای uncountable noun ها میتونین استفاده کنین که اینجا تو سوالا دیدین. Do you have any time? Or do you have any money? پس دیدیم که any که میشه هیچی توی جملات منفی باید بیاد یا سوالی. میتونه هم با countable noun ها استفاده بشه هم با uncountable nouns. حالا کاری که شما باید انجام بدین که چند تا جمله بسازین. some رو بیاین توی جمله مثبت استفاده کنین، یه بار با یه countable noun استفاده کنین، یه بار با یه uncountable noun. توی کامنت ها بنویسین واسهتون چک میکنم. یا بیاین any رو توی جمله منفی استفاده کنین، any رو توی سوالی استفاده کنین، با اسم countable استفاده کنین یا با اسم uncountable. مثال ساختن توی پروسه یاد گرفتن گرامر میتونم بگم قدم اوله. یعنی تا این قسمت رو انجام ندیم به مرحله بعد که بخواین توی صحبت‌های روزانه‌تون یا توی نوشتارتون استفاده کنین نمیرسین راستش. پس لطف کنین حتما جمله بسازین. میتونین بچه‌ها از دیکشنری هم استفاده کنین. اینا رو سرچ کنین ببینین که توی دیکشنری چه جملاتی ساخته، شبیه اونا بسازین یا اینکه از مثالای من کمک بگیرین و شبیه اینها بسازین. بریم سراغ آخرین تنسی که قراره این ترم یاد بگیریم. آخرین زمانی که یاد میگیریم زمان آینده است یا future tense و یه مدلش رو این ترم یاد میگیریم، بقیه‌اش رو تو ترم‌های آینده یاد میگیریم. آینده‌ای که ما می‌خوایم با be going to بسازیمش. یعنی چی؟ یعنی قبلش یه فعل to be داریم am is are، بعد going to رو می‌نویسیم یا میگین going to plus your verb. مثل چی؟ I'm going to start a business. I'm going to travel to the USA. She's going to change her job. He's going to stop smoking. I'm not going to eat sweet things anymore. So if you take a look at all these examples, you will understand one thing. So we usually use to be going to when we want to talk about our plans. وقتی میخوایم راجع به برنامه هامون صحبت کنیم. پس already راجع به اینها تصمیم گرفتیم، فکر کردیم، برنامه‌اش رو ریختیم و حالا از to be going to استفاده میکنیم که راجع به future صحبت کنیم. So you want to talk about your future plans using to be going to. یعنی در واقع من میخوام یه بیزنس رو شروع کنم، من میخوام برم مسافرت USA، من میخوام، یا اون خانم حالا اون دختره میخواد که شغلش رو عوض کنه. یعنی اینکه already این آدم یه پلنی برای انجام این کار داشته. So as I said, am is are plus going to plus your verb. For example, you are going to take the IELTS test. یعنی شما میخواین که امتحان IELTS بدین. She's going to study English seriously. میخواد زبان انگلیسی رو به صورت جدی بخونه یا مطالعه کنه. He's going to change his car. میخواد ماشینش رو عوض کنه. یا حتی اگر که حالا اینو یکم لولای بعدی یاد میگیریم ولی خوبه که الان بدونیم. It is going to rain tomorrow. یعنی اینکه فردا میخواد بارون بیاد. اینو در صورتی میگین که شما مثلا اخبار رو چک کردین، هواشناسی رو چک کردین و مطمئنین که بارون میاد. And what about the negative form? So you just use not with your to be verb. So I'm not going to do something. I'm not going to study anymore. دیگه نمیخوام درس بخونم. You're not going to study Arabic. نمیخواین زبون عربی رو بخونین. He's not going to change his job. نمیخواد شغلش رو عوض کنه. He isn't going to change his job. نمیخواد شغلش رو عوض کنه. چون داشتیم دیگه توی درسای اول گفتیم اگر یادتون نمیاد ما چطوری فعل to be رو منفی میکنیم، دقیقاً برین اول ویدیو همون درس اول در مورد فعل to be حرف زدم. میتونین اونجا دوباره ببینینش. Or it isn't going to do something. It isn't going to rain. نمیخواد بارون بیاد. مثلا هواشناسی رو چک کردین، مطمئنین که بارون نمیاد، چیزی اونجا نگفته که بارون میاد. So it isn't going to rain. We aren't going to learn how to play the piano. نمیخوایم یاد بگیریم چطوری پیانو بزنیم. They aren't going to buy a new house. نمیخوان یه خونه جدید بخرن. پس تا اینجا
یاد گرفتیم که خواستیم مثبتش رو بگیم I'm going to do something, I'm going to change my job, I'm going to buy a new car. نمیخوایم این کار رو انجام بدیم I'm not going to do something, I'm not going to study Arabic, I'm not going to change my job. And what about questions? First, yes no questions. اگر یادتون باشه yes no question ها آسان ترین سوالایی هستن که ما میسازیم، چون فقط کافیه که اون جای فعل کمکی رو با فاعلتون عوض کنین. So I'm going to study computer science. ممکنه که بگین am I going to، ولی خب گفتیم دیگه کسی از خودش سوال نمیپرسه آیا من میخوام برم computer science بخونم. خیلی عجیبه. So are you going to study computer science؟ میخوای علوم کامپیوتری بخونی؟ Are you going to study computer science؟ جوابش چی میشه؟ Yes I am. No I'm not. شما برای این یه دونه سوال بگین. I am going to write a book about my life. I'm going to write a book about my life. میخوام یه کتاب راجع به زندگیم بنویسم. از طرف میخوام بپرسین میخوای یه کتاب راجع به زندگیت بنویسی؟ Are you going to write a book about your life? Yes I am. No I'm not. She's going to live in Canada. میخواد توی کانادا زندگی کنه. دوباره جای ایزو با she عوض میکنیم. Is she going to live in Canada? Yes she is. No she isn't. He's going to start getting fit. میخواد که شروع کنه که فیت بشه. فیت به فارسی چی میشه؟ متناسب؟ نه. حالا میخواد به تناسب اندام برسه. به نظرم قشنگ‌تر اینطوری بگین. So is he going to start getting fit? Yes he is. No he isn't. What about WH questions? So I'm going to study computer science. فرض کنیم میخوایم یه سوال بپرسیم که جوابش بشه computer science. یعنی میخوایم بپرسیم چی میخوایی بخونی؟ چی رو میخوای استادی کنی؟ اول بیاین تصمیم بگیریم که کدوم WH word رو استفاده کنیم. خب اینجا مجبوریم که یا باید که what رو استفاده کنیم. خب من what رو میذارم اول سوالم. حالا باید بپرسیم چی میخوای بخونی. اگه یادتون باشه بعدش باید فعل کمکی اونو میذاشتیم که اینجا کسی از خودش سوال نمیپرسه ام نمیذاریم are. What are you؟ باید بقیه جمله going to study. What are you going to study؟ طرف ممکنه جواب بده I'm going to study computer science. من قبلا نوشتمش و پاکش کردم. She's going to live in Canada. She's going to live in Canada. میخوایم بپرسیم کجا قراره زندگی کنه. کجا میخواد زندگی کنه. چی میشه؟ باید چی بذاریم؟ Where. بعد فعل کمکیمون رو میخوایم. Where is فاعلمون. Where is she. بقیه جمله. Where is she going to live? She's going to live in Canada. جمله بعدی He's going to start getting fit. میخوایم بپرسیم میخواد چی کار کنه. میخواد چی کار کنه. دوباره نیاز به کدوم کلمه پرسشی داریم؟ Very good. What. So what is he going to do? What is he going to do? Oh, here we have a good question. فرض کنین یه نفر از شما این سوال میپرسه What's your plan for the weekend? برنامه‌ت واسه آخر هفته چیه؟ What's your plan for next week? برنامه‌ت واسه هفته آینده چیه؟ توی اینجور مواقع اگر شما برنامه‌ای رو دارین و از قبل بهش فکر کردین و تصمیم گرفتین I'm going to استفاده می‌کنین. So what's your plan for next weekend? Or for the weekend? I'm going to have a lie-in. I'm going to have a lie-in یعنی میخوام توی تختم بیدار بمونم. یعنی وقتی که شما سر صبح بیدار میشین ولی دیرتر از تختتون میایین بیرون. مثلا 8 بیدار میشین ولی تا 9 مثلا با گوشیتون بازی میکنین. این میشه I'm going to have a lie-in. چون بقیه روزاتون وقتی که بیدار میشه باید بره سر کار ولی توی ویکند you can have a lie-in and I do love it. So I'm going to have a lie-in. Or I'm going to visit my old friend. میخوام که دوست قدیمی ببینم. یا میتونین بگین که I'm not going to cook. I'm going to have lunch in a restaurant. نمیخوام آشپزی کنم و میخوام برای نهار برم به یه رستوران. پس what's your plan? What's your plan for next month? و اینجور چیزها رو باید معمولاً با I'm going to جواب بدین. خصوصاً اگر پلانی از قبل دارین. Alright, I'm done with future tense. Then I will talk about
another interesting lesson which is about modals. Now let's talk about modals. مودال یا مودال وربا بچه‌ها فعلایی مثل can, could, should, must, will, may, might و اینجور چیزها، حالا منفیاشن و برای اهداف مختلفی ما ازشون استفاده میکنیم با معنی‌های مختلفی توی جملات مختلف، توی زمانهای مختلف. توی لول المنتری ما چند تا مودال رو بیشتر یاد نمیگیریم، ولی سعی میکنیم اینا رو به بهترین حالت ممکن یاد بگیریم چون دیگه تکرار نمیشن. پس باید همینجا این مودال‌ها رو یاد بگیریم. نکته خوب راجع به مودال‌ها اینه که برای تمام فاعلا نیاز به تغییر ندارن و همین شکلی استفاده میشن. هم میگیم I can do something، هم میگیم she can do something. پس مودال‌ها توی فاعل‌های مختلف یا برای فاعل‌های مختلف تغییر نمی‌کنن. بریم سراغ can و can't. So we use them to talk about abilities. ما برای توانایی هامون ازش استفاده میکنیم. وقتی میخوایم بگیم من یک کاری رو میتونم، تواناییشو دارم که انجام بدم. So like what? I can speak 2 languages. Or my friend Ben can't speak Persian. نمیتونه فارسی حرف بزنه. She can swim. میتونه شنا کنه. I can't swim very well. من خیلی نمیتونم خوب شنا کنم. My dad can speak 3 languages. میتونه 3 تا زبون رو حرف بزنه. My colleague can't speak Japanese. همکارم نمیتونه ژاپنی حرف بزنه. همینطور can و can't رو حالا حالت مثبتش رو میتونیم بگیم که یه چیزی امکانش هست که اتفاق بیفته یا انجامش بدیم. So to say that something is possible in the present. پس وقتی میخوایم در مورد possibility صحبت کنیم you can say for example you can choose from hundreds of TV channels. یعنی امکان اینو داری که بین صدها کانال تلویزیونی انتخاب کنی. این به این معنی نیست که تو تواناییشو داری، بله میتونی روی دکمه مثلا ریموت کنترل بزنی. No, it means that it's possible. یعنی امکانش هست که شما بین صدها کانال تلویزیونی یکیشو انتخاب کنی. You can watch TV programs online. Means it's possible now. یعنی امکانش هست که ما TV پروگرام ها رو آنلاین ببینیم. So تا اینجا بس یاد گرفتیم can و can't برای زمان present استفاده میشه و حالا هم برای ability هم برای possibility. نکته مهمش اینه که بچه‌ها can که حالا شکل خودشه cannot یا شکل کامل این can't حتما باید سر هم نوشته بشه. اگر توی رایتینگ میخوایم بنویسین، چون رایتینگ ها معمولا به صورت فرمالن، شما باید شکل کاملش رو بنویسین. پس حواستون باشه که بین این دوتا اسپیس نزنین. So cannot این شکلیه. Now let's talk about could and couldn't. خب توی زمان گذشته ما از could و couldn't استفاده میکنیم. بچه هنوز استفاده های دیگه هم از could و couldn't هست که توی لیول های بعدی یاد میگیرین. So we can talk about our abilities in the past using could or couldn't. So when I was a child, I could run very fast. وقتی بچه بودم خیلی تون میتونستم بدوم. I couldn't speak English when I was 5 years old. وقتی 5 سالم بود یا نمیتونستم انگلیسی حرف بزنم وقتی 5 سالم بود. She couldn't drive a car when she was 15 years old. نمیتونست رانندگی کنه وقتی که 15 سالش بود. میبینین؟ زمان گذشته. I couldn't speak English when I was 5. Or they couldn't swim in the past. تو گذشته نمیتونستن شنا کنن. What about possibility? اگه اون معنی امکان داشتن رو بخوایم در نظر بگیریم چطور؟ In the past, people could only get a few channels on TV. مردم توی گذشته فقط امکان این داشتن که چند تایی کانال رو روی تلویزیون بگیرن. A few یعنی حالا تعداد کمی کانال رو روی تلویزیون بگیرن. یعنی امکانش حالا اینجا نبوده که بیشتر از این چنل بگیرن. Or when I was a child, I could watch all my favorite programs in color. وقتی بچه بودم امکان این داشتم که همه برنامه‌های مورد علاقه‌مو رنگی ببینم تو تلویزیون. But we couldn't watch TV all night. ولی امکانی رو نداشتیم که نمیتونستیم که وقتی بچه بودیم همه شب رو تلویزیون نگاه کنیم. چرا؟ تواناییشو داشتیم که بیدار بمونیم ولی خب امکانش از سمت مادر پدرمون نبوده. So it wasn't possible to do that. What about yes no questions? They're very easy. You just need to replace
your modal with your subject. جا این دوتا رو فقط کافیه با هم دیگه عوض کنید. So, I can listen to music and study at the same time. Can you listen to music and study at the same time? میتونی به موسیقی گوش بدی و درس بخونی همزمان در یک زمان؟ Yes, I can. Or no, I can't. We can watch TV online. We can watch TV online. خب جای can و we رو عوض میکنیم. معمولا از خودمون سوال نمیپرسیم. میتونیم بگین can we, but you can also say can you watch TV online? Yes, we can. Or no, we can't. حواستون باشه وقتی میخواین short answer بگین حتما این مودال رو همراهش استفاده کنید. کناتو که گفتم قبلا، یه بار دیگه اینجا نوشتم یادتون بمونه. So, she could learn English on YouTube. میتونیم اینو هم yes no questionش کنیم. Could she learn English on YouTube? جوابش چی میشه؟ Yes, she could. Or no, she couldn't. And that's it. یه نکته در مورد couldn't بگم. بچه couldn't رو خواستیم کامل بنویسیم. could not جدا از هم نوشته میشه. یادمون باشه. فقط برای can't که چرا من رفتم خط بعد؟ فقط برای can't ما space نمیزنیم. Alright, be careful about it. It's important for your spelling. Now let's talk about should and shouldn't. Should به چه معنیه؟ means it's good to do something. یعنی خوبه که یک کاری رو انجام بدیم. بچه should اصلا به معنی باید نیست. یعنی این باید این شکلی نیست. خیلی suggestion ملایم و لطیفیه. For example, when someone helps you, you should say thank you. وقتی یه نفر بهت کمک میکنه خوبه که بگی ممنون. Thank you. You should eat fruits and vegetables every day to stay strong. خوبه که هر روز میوه و سبزیجات بخوری که قوی بمونی. To stay strong. ولی اینجا اگه حالا میوه و سبزیجات نخوری هم نمیمیری. یا توی بالای you should say thank you اگه نگی thank you کسی تو رو بازخواست نمی کنه. پس میبینین که اینجا وقتی شروع استفاده میکنیم میخوایم یه suggestion یه نصیحت خیلی ملایم و راحتی به طرف بدیم. So in class you should listen to the teacher so you can learn. توی کلاس خوبه که معلمت گوش کنی که بتونی یاد بگیری. Or at lunch you shouldn't waste your food. Try to finish what's on your plate. پس shouldn't هم I think I haven't written it. نه shouldn't رو ننوشتم. So shouldn't به چه معنیه؟ Means it's not good to do something. خوب نیست که یک کاری رو انجام بدین. So you shouldn't waste your food. خوب نیست که غذا تو هدر بدی. You shouldn't forget to do your homework. It helps you learn. در واقع خوب نیست که تکلیفاتو فراموش کنی. یه جوری میشه خوبه که فراموش نکنی ولی it helps you learn. کمک میکنه که یاد بگیری. پس you shouldn't do یه کاری خوب نیست انجامش نده. So you shouldn't drink cold water when you have a sore throat. وقتی گلو درد داری از اولش you should you shouldn't actually you shouldn't drink cold water. نباید حالا خوب نیست که cold water بخوری وقتی که گلو دردی. Or you shouldn't speak Persian in your English class. You shouldn't speak. حالا اگه فارسی هم حرف بزنین کسی شما رو نمیکشه ولی خب خوب نیست دیگه. خوب نیست فارسی حرف بزنین تو کلاس انگلیسیتون. So should and shouldn't. حالا من اینجا چند تا نصیحت دیگه هم گذاشتم واسه ادوایس های خیلی ریز میتونین از should و shouldn't استفاده کنین. You should do more exercise. You should drink more water. You should go for a walk. You should call your family. و هر نصیحت دیگه که دوست داشتین اینجا بهش اضافه کنین. دوباره یادتون نره که جمله بسازین تا این گرامر براتون جا بیفته. Now let's talk about adjectives and adverbs. بریم سراغ صفت‌ها و قیدها. بچه‌ها معمولا به صورت خلاصه ما adjective و
adj میذاریم، میتونیم آخرش نقطه هم اضافه کنیم. برای ادورب هم adv میذاریم، آخرش هم یه نقطه میذاریم که نشون بده این خلاصه شده یک کلمه. So why do we use adjectives? چرا از صفت‌ها استفاده میکنیم؟ We use adjectives to describe nouns. برای اینکه اسما رو توصیف کنیم. پس باید یاد بگیریم که کجا از adjective باید استفاده کنیم. So first we use adjectives, let's say before nouns. So adjectives come before nouns. قبل از اسم ما باید صفت رو استفاده کنیم. For example, I am a good teacher. I'm a good teacher. Good is an adjective. Teacher is my noun. اسممونه. So before a noun, we use an adjective. My mom is a wonderful woman. My mom is a wonderful woman. مامانم یه زن خارق العاده است. This is an easy lesson. یه درس آسونه. Easy lesson. Or that's a nice car. That's a nice car. پس دیدین که قبل از اسم من یه دونه صفت استفاده کردم. You also use adjectives after to be verbs. بعد از فعلای am is are یا گذشتهش was or were. بعد از این فعلا ما باید adjective استفاده کنیم. مثل چی؟ I am tired. She's beautiful. He's careless. It was cold. They are hardworking. Or گذشتهش they were hardworking. یعنی سخت‌کوش بودن. It's dangerous. It was dangerous. پس می‌بینید که من بعد از یه فعل to be، بعد از is یا گذشته ها مثل was یه صفت آوردم استفاده کردم. پس میتونین از صفت ها یا قبل از اسم استفاده کنیم، مثل این مثالی که بالاتر نوشتم یا مثل این چند تا مثال. A careful driver, a bad habit میشه یه عادت بد. An easy task یه کار راحت. A happy student یا اینکه بعد از فعل to be ازش استفاده کنین. I'm tired, she's beautiful, I'm hungry, he's careless, it was cold, it was hot, it was easy, the exam was easy and the like. و کلی مثال دیگه. یه جایی هست که ما میتونیم این صفت همون رو یه کمی روش تاکید بذاریم. میخوایم بگیم خیلی. So you can say very. We use very with adjectives. So for example, yesterday it was very hot. دیروز خیلی گرم بود. It was very hot. Or I was very sad yesterday. دیروز خیلی ناراحت بودم. The exam was very hard. امتحان خیلی سخت بود. It's very cold in Canada. خیلی سرده تو کانادا. It's a very nice country. کشور قشنگیه. پس میبینین که ما very رو بچه ها باید با صفت ها استفاده کنیم. یه کامن میستیک داریم که من بعضی وقتا توی چت های بچه ها میبینم، توی حتی صحبتاشون میشنوم که very رو بچه ها با فعلا استفاده کردن یه سریا که خب غلطه. ما very رو باید قبل از adjective استفاده کنیم. پس با verb اصلا استفاده نمیشه. من اصلا نمیخوام حتی یه مثال غلط هم واسش بنویسم. So we use very حداقل تا اینجایی که شما هستین just for adjectives. فقط واسه صفت ها ازش استفاده می‌کنیم. Very good, very bad, very nice, very hard, very sad, very happy و مثالای این شکلی. What about adverbs? Why do we use adverbs? Adverbs actually describe verbs. بچه‌ها قیدا فعلا رو توصیف میکنن. And where do we use them? کجا ازشون استفاده میکنیم؟ They usually come after the verb. بعد از فعل معمولا ظاهر میشن و باید بعد از فعل استفادهشون کنیم. حالا ممکنه که یه جاهایی اون پوزیشن یا جایی که شما ادورب رو میبینید متفاوت باشه، ولی باز فعلا بعد از فعل ازش استفاده میکنیم. How can we use how can we make adverbs? چجوری قید بسازیم؟ معمولا بیشتر قیدا از اضافه کردن یه الوای به صفت ساخته میشن. easy میشه راحت، easily میشه به راحتی. یا مثلا حالا من این مثالات چیزشو نوشتم، یکم استثناشو نوشتم. مثلا خودش گفته careful میشه محتاط، carefully با احتیاط. یا مثلا bad میشه خب bad، badly به بدی، همچین چیزی.
حالا اینجا چند تا قوانین واسه املاش داریم. Okay, so most adverbs get ly. بیشتر ادوربای ما ly دارن. Carefully, fluently, badly. ولی اگر بچه ها صفتی که دارین آخرش y داشته باشه، مثل همین easy و happy که من نوشتم، وقتی میخوایم بهش ly اضافه کنین y رو حذف میکنین، به جاش یه دونه I قرار میدین و ly. So easy راحت، easily به راحتی، happy خوشحال، happily با خوشحالی. و یه سری irregular adverb داریم. irregular adverb چیه؟ قیدایی که قاعده خاصی ندارن. مثلا چیزی به نام goodly نداریم. اگر میخوایم بگیم به خوبی میگیم well. For example, she speaks English well. یعنی به خوبی انگلیسی حرف میزنه. The other one is fast. بچه fast نمیتونه ly بگیره. همین fast میشه. She drives fast. یعنی با سرعت رانندگی میکنه. تون رانندگی میکنه. Also hard. Hard به همیشه سخت، همیشه به سختی. She studies English hard. سختی درس میخونه. به سختی انگلیسی میخونه. So, let's make some examples. Actually, these adverbs that I have just shown you, این صفتایی که همین الان نشون دادم, are called adverbs of manner. بهشون میگیم adverbs of manner. مثلا, she is a careful driver. میخوایم بگیم اون با احتیاط رانندگی میکنه. Careful صفتشه. من باید تبدیلش کنم به یه قید. So, she drives carefully. Or, you want to speak fluently. میبینین که من بعد از let me change the color. Maybe this one. Yeah, this is a little bit nicer. So you want to speak fluently. من بعد از فعلم یه دونه قید گذاشتم. Or I teach English well. من به خوبی انگلیسی درس میدم. I drive fast unfortunately. من خیلی سریع رانندگی میکنم. You study well. خیلی خوب یا به خوبی درس میخونین. I sometimes study slowly. بعضی وقتا به آرومی درس میخونم، کند درس میخونم. پس این که تا اینجا ما یه سری adverb استفاده کردیم با جملاتمون. carefully, carelessly, حتی beautifully, happily, easily, hard, fast, badly, well و یه عالمه قید دیگه که نوبت شماست باهاشون جمله بسازین. یعنی بشینین فکر کنین، مثلا این جملات منو تکمیل کنین. I cook and then an adverb. چجوری آشپزی میکنین؟ How do you cook؟ مثلا جواب این سوالا رو بدین. How do you یه فعلی. How do you cook? I cook well. I cook badly. Or how do you drive? I drive carelessly. I drive carefully. Or how do you speak English? I speak English هر قیدی که خواستین اینجا بذارین و این جملات رو باهاش تکمیل کنین. بریم سراغ صفت‌های مقایسه یا comparative adjectives. چه موقع از صفت‌های مقایسه یا صفت‌های تفصیلی فکر می‌کنم استفاده می‌کنیم؟ وقتی که می‌خوایم دو نفر رو یا دو تا چیز رو با هم دیگه مقایسه کنیم. So we want to compare two things or two people. توی اکثر مواقع وقتی که صفتمون یه بخشی باشه، مثلا مثل small, tall, big, hard, young, short، به این صفت‌های یه بخشیمون ما ER اضافه میکنیم. taller, younger, older, bigger, smaller, shorter و یه عالمه صفت دیگه. ولی اگر که صفتتون بچه‌ها بیشتر از یه بخش داشته باشه، یعنی دو بخشی یا سه بخشی باشه، دیگه این ER رو نمیتونیم بهش اضافه کنیم. برای اینکه بگیم مثلا زیباتر، مثلا خوشگل‌تر، باید بگیم more beautiful. چرا؟ چون beautiful سه بخشیه. beautiful سه بخشه. حالا توضیحات بیشتر رو بعداً میگم، ولی الان یه مقدمه گفتم که بدونین قراره چی کار کنیم. فرض کنین که ما صفتمون one syllable adjective، یعنی یه بخشیه. پس بهش یه ER اضافه میکنیم، مثل smaller, older. مثال میسازیم واسش. I'm older than my sister. من از خواهرم بزرگترم. من از خواهرم حالا پیرتر نمیتونیم بگیم. من از خواهرم بزرگترم از لحاظ سنی. I'm taller
than my mom. از مامانم هم قدم بلندتره. I'm younger than my dad. من از بابام جوانترم، کم سنترم و هزار تا مثال دیگه. So I'm older than, I'm taller than, I'm shorter than, or you can say it's easier than، حتی راحت تره. پس تا اینجا یاد گرفتیم که یه er اضافه میکنیم و یه than که صفت مقایسه‌ای بسازیم. ولی اگر بچه‌ها شما یه one syllable adjective یا صفت یه بخشی داشته باشین که خودش آخرش ای داشته باشه، دیگه لازم نیست ای و آر اضافه کنین، فقط آرش رو اضافه میکنین. مثلا safe، safer که اینجا من مثالش رو گذاشتم، یا nice خودش ای داره، دیگه ما فقط بهش آر اضافه میکنیم. nicer. مثلا Montreal is nicer than Toronto. قشنگ تره، نایس تره. اگر که بچه ها one syllable adjective داشته باشین و داخلش این پترن رو بتونین ببینین، یعنی چی؟ اون حرف آخرش با این سه تا تموم بشه. اول یه کانسوننت باشه، یه حرف بی صدا باشه، بعد یه واول باشه صدادار باشه و باز دوباره یه بی صدا باشه. شما باید اون حرف آخرش رو یه بار تکرار کنین. مثل چی؟ hot. آیا از این قانون پیروی میکنه؟ آره. اون اچش که کانسوننته، بعد او رو داریم که واول ساونده، بعد باز دوباره تی رو داریم که کانسوننته. چی کار میکنیم؟ وقتی میخوایم ای آر رو بچسبونیم دوباره یه دونه تی اضافه میکنیم، بعد ای آر رو میدیم بهش. hotter. یا مثلا big، دوباره consonant vowel consonant، یه دونه جی اضافه میشه bigger. ولی اینجا یه دونه چیز هم داریم، یه استثنا هم داریم. new newer، جدیدتر newer، دیگه لازم نیست که W رو چیز کنیم، تکرارش کنیم. اگر که بچه شما two syllable adjective داشته باشین که آخرش به y ختم شده باشه، مثل چی؟ مثل happy. happy دو بخشه، two syllable adjective، ولی آخرش به y ختم شده. اینو لازم نیست که more اضافه کنین، ما فقط بهش er میدیم، منتها یه کمی املاش عوض میشه. اون y رو تبدیل به I میکنیم، بهش er میدیم. happier. So I'm happier when I teach. خوشحالترم وقتی که درس میدم. Or she is happier when she is traveling. خوشحالتره وقتی که سفر میکنه. She is happier. دیگه چه مثالی داریم؟ مثل easy. نیاز داریم بهش er اضافه کنیم چون آخرش y داره. So easier. Oops. مثلا English is easier than French. انگلیسی از فرانسوی آسان تره. این از این. noisier هم اینجا خودش مثال زده. noisier یعنی پر سر و صداتر. ولی اگر که two syllable adjective داشته باشین یا three syllable adjective داشته باشین که دیگه آخرش y نداره، شما باید بهش more اضافه کنین. crowded، more crowded، شلوغ‌تر. more common، رایج‌تر. more expensive، گرون‌تر. more interesting، جالب‌تر. بریم مثال باش بسازیم. اینجا یادم مثال دیگه ساختم. بریم با more ببینیم. For example, Canada is more expensive than Iran. کانادا از ایران گرون‌تره. Tehran is more crowded than مشهد. تهران از مشهد شلوغ‌تره. Montreal is more beautiful than Toronto. مونترال از تورنتو خوشگل‌تره. حالا هزار تا مثال دیگه هم با more میتونیم بسازیم. مثلا بگیم که Tehran is more polluted. Unfortunately، متاسفانه more polluted میشه آلوده تر. Tehran is more polluted than again مشهد. نمیدونم، همینجوری میسازم. امیدوارم که هیچ کدومشون آلوده نباشن. Or you can say what else? More difficult. Math is more difficult. سخت‌تره. More difficult than chemistry. ریاضی مثلا سخت‌تر از شیمیه. و در آخر یه سری صفت‌های بی‌قاعده رو داریم که
نه ER میگیرن نه more میگیرن، مثل good و bad. good میشه خوب، بهتر میشه better or better، یا bad بدتر میشه worse و هیچ ربطی واقعا بهش نداره. And this is the beauty of English. و این واقعا زیبایی انگلیسیه که وقتی میخوایم بگیم بهتر کلا یک کلمه جدید میگیم. So I think coffee is better than tea. به نظر من قهوه بهتر از چایه. I think tea is worse than coffee for your teeth. مطمئن نیستم از لحاظ علمی درست باشه، ولی حالا چیزی که نوشتم به نظرم چایی بدتر از قهوه است برای دندونات. make sense نمیکنه خیلی، ولی okay, that's just a sentence. Or you can say my sister is better than me. از من بهتره. My sister is better than me. برای bad چطور میتونیم worse رو استفاده کنیم که میشه بدتر. چه مثالی بزنیم؟ مثلا میتونیم بگیم the weather today is worse than yesterday. It's colder. Is worse than yesterday یعنی بدتر از دیروزه. It's colder سردتره. Candy, oops, capital letter. Candy is worse than apples for your teeth. شکلات یا حالا آب نبات بدتر از سیبه واسه دندونات. بریم سراغ superlative adjectives و واقعا این درس‌های آخره. اگر تا اینجا اومدین واقعا دمتون گرم، چون دیگه داره تموم میشه و خوشحالم که تا اینجا ویدیو رو همراهی کردین. بریم سراغ superlatives یا صفت‌های عالی. وقتی شما میخواین بگین بهترین، بدترین، سردترین، گرمترین، بزرگترین، کوچکترین، این ترینا یعنی وقتی که شما میخواین یه نفر رو با یه جمعیت زیادی، یه آیتمی رو با تعداد زیادی مقایسه کنین. پس دیگه اینجا بین دو نفر نیست، بیشتر از این حرف هست. دوباره یه قاعده داریم. برای صفت‌های سوپرلاتیو میتونیم به صفتمون اگر یه بخشی باشه یا یه هجایی باشه one syllable adjective باشه est اضافه کنیم. مثل چی؟ مثلا tall the tallest, hard the hardest, short the shortest, long the longest. پس میشه حالا کوتاه‌ترین، نمیدونم بلندترین، بزرگترین، سخت‌ترین، آسون‌ترین الی آخر. چند تا جمله باهاش ببینیم. Russia is the biggest country in the world. The biggest country in the world. بزرگترین کشور توی دنیاست. I think math is the hardest school subject. به نظر من ریاضی سخت‌ترین درس مدرسه است. Is the hardest school subject. Jack is the shortest student in the class. Jack کوتاه قدترین دانش آموز توی کلاسشه. پس میبینین که من اینجا یه est به صفتم اضافه کردم و حتما باهش the رو استفاده میکنم. So I think math is the hardest, is the biggest, is the shortest. حواستون باشه که est رو به همراه the به صفتتون اضافه کنین. اوکی. دوباره اگر که شما صفتتون آخرش ای داشته باشه دیگه est بهش اضافه نمیشه، فقط است رو می نویسیم. So safe, safest, nice, nicest. و اگر اون چیزو داشته باشین، اون پترنی که بالاتر گفتم، بذار اینجا بنویسم که یه دونه کانسوننت داشتیم، یه واول داشتیم، دوباره یه کانسوننت مثلا مثل hot HOT. وقتی میخوایم est رو بهش بدیم اون حرف آخر دابل میشه hottest or biggest. دوباره برای new اینطوری نیست، newest فقط est رو بهش اضافه میکنیم. اگر صفتتون دو سیلابی باشه، دو بخشی باشه و حرف آخرش y باشه، مثل همونطور که قبلا گفتیم، مثل happy, easy, heavy, noisy، دوباره به اینها باید est اضافه کنیم. So two syllable adjective, two syllable adjective ending in y که آخرش y باشه. دوباره ما میگیم مثلا اول خودش رو بنویسم happy، میگیم the happiest. y رو حذف میکنیم، به جاش I میذاریم و est. noisy
میخوایم بگیم پر سر و صدا ترین. The noisiest. Oops. Noisiest. Or easy. The easiest. Alright. و اگر صفتتون بیشتر از 2 تا بخش داشته باشه، حالا 2 بخشی یا 3 بخشی باشه و حرف آخرش هم y نباشه، دیگه مجبورین بهش most اضافه کنین. So the most boring میشه کسل کننده ترین. The most crowded شلوغ ترین. The most expensive گرون ترین. The most beautiful زیباترین. توی جملات مختلف بریم ببینیمش. مثلا The most beautiful city in Iran is Rasht. Well, this is just my opinion. There are lots of other beautiful cities in Iran, but I think the most beautiful is Rasht and then Shiraz. I love these 2 cities. I love them. The most dangerous place is XYZ. خطرناکترین مکان XYZ. من نمیدونم کجاست. من فقط اینا رو خیلی سیف نوشتم که شما هرچی خواستین اینجا بذارین. Or I think she is the most beautiful girl that I know. زیباترین دختریه که من میشناسم. Or I think Ottawa is the most boring city in Canada. به نظر من اتاوا کسل کننده ترین شهر توی کانادا است. Really, it's really boring. I'm so sorry, but it's just the most boring. در مورد happy و اینا هم که گفتم. For example, is the happiest day of my life. در واقع شادترین روز زندگیم. The noisiest person in the class is Jack. پر سر و صدا ترین آدم توی کلاس جکه. و یه عالمه مثال دیگه که شما قراره بسازین. و بریم سراغ اون ادجکتیوهایی که قاعده خاصی ندارن، مثل good و bad که گفتیم کامپاراتیوش میشه better بهتر، بهترین میشه the best. For example, Asya is the best teacher in the world. و از خودشیفتگی مزمن رنج میبرد. She is my best friend. بهترین دوستمه. Or the best movie is XYZ. هر فیلمی که خواستین اینجا بگی. The best movie is هرچی. و برای بدترین the worst. I think he was the worst teacher. به نظر من اون بدترین معلم بود. The worst place in the world is بدترین مکان توی دنیا. هر جایی که خواستین میتونین اینجا رو استفاده کنین. بنویسین the worst mistake میشه بدترین اشتباه. The worst problem بدترین مشکل و کلی مثال دیگه. So as a quick review یه ریویو کوتاه بکنیم این جدول رو. اگر که صفت یه بخشی داشتین بهش est میدین. Tall the tallest. Big the biggest. Long the longest. اگر که ادجکتیوتون 2 بخشی بود و حرف آخرش y بود مثل happy دوباره بهش est میده. The happiest, the noisiest, the easiest, the heaviest سنگین ترین اینجا. و اگر صفتتون 2 بخشی یا 3 بخشی بود و آخرش هم y نبود دیگه بهش the most اضافه میکنین. The most boring, the most beautiful, the most expensive, the most crowded و یه عالمه مثال دیگه. و صفتهای بیقاعده‌ای مثل good و bad که میشه the best و the worst. The worst. حواستون به املاش باشه. بدتر حالت کامپاراتیوش میشد worse خالی و اینجا میشه worst. The worst. Now it's your turn. حالا نوبت شماست که یه عالمه مثال با این صفت‌های مقایسه‌ای و صفت‌های عالی یا صفت‌هایی که حالا می‌خوایم بگیم بهترین و بدترین و اینا بسازین. Now there are some tips to pay attention to. یه سری تیپ داریم، یه سری نکته داریم که باید بهشون دقت کنیم. چند تا اشتباه رایجه چون من توی رایتینگ‌ها و توی صحبت‌های بچه‌ها دیدم، سعی کردم اینا رو اینجا بذارم که شما از الان یاد بگیرید که بعداً مشکلی دیگه باهاش نداشته باشیم. For example, we say the best place in the world. میشه بهترین مکان توی دنیا. بعضی وقتا اشتباها می‌بینم بچه‌ها به جای این حرف دیگه گذاشتن گذاشتن. غلطه. The best place in the world is blah blah blah. حواسمون باشه که قبل از سوپرلاتیو ادجکتیو حتما the رو استفاده کنیم که من چندین بار تکرار کردم. The longest, the youngest, the oldest, the easiest, the happiest و یا عالمه مثال دیگه. و خیلی اوقات ما میتونیم پوزیتیو اسم با اینا استفاده کنیم. The world's hottest pepper میشه تندترین فلفل مثلا دنیا. My sister's best friend بهترین دوست خواهرم.
با پوزسیو ادجکتیوا چطوری استفاده میکنیم؟ پوزسیو ادجکتیوا رو اگر یادتون باشه صفت‌های ملکی مثل my, your, her, his اینجور چیزا که وقتی بچه‌ها این چیزا رو داریم، این صفت‌های ملکی رو داریم، دیگه their رو باهاش استفاده نمی‌کنیم. میگیم he's my best friend، اون بهترین دوستمه. دیگه اینجاها the نمیخواد. It was his worst mistake، بدترین اشتباهش بود. It's his most important book، این مهمترین کتابشه. پس اگر که شما صفت ملکی داشتیم مثل همین my, your، اگه بقیه‌اش یادتون میاد ویدیو رو پاز کنین یه بار برای خودتون بنویسین. her, his, its، their نخونین their، our بکنم همه رو نوشتم yes. وقتی که میخوایم اینا رو با سوپرلاتیو ادجکتیو استفاده کنیم دیگه برای سوپرلاتیو ادجکتیومون the نمیذاریم. It's my best memory، این بهترین خاطرمه مثلا. Or she was my worst friend، اون بدترین دوستم بود. و هزار تا مثال دیگه. بریم سراغ سکشن 14 چون واقعا این سکشن یکی مونده به آخره. اگر ویدیو رو لایک نکردین یادتون نره ویدیو رو لایک کنین، واسه هم کامنت بذارین، چون دوره های بعدی هم تو راهه. اینطوری میدونم که چه چیزایی رو باید حذف کنم، چه چیزایی رو باید نگه دارم و کلا فیدبکتون واسه هم مهمه. بریم سراغ سکشن 14 infinitive of purpose. ما وقتی میخوایم راجع به اهدافمون یا در واقع هدف یک چیزی، یک نفر، یک کاری صحبت کنیم از infinitive یا اون مصدر با to میخوایم استفاده کنیم. این چطوری؟ Many people come to Canada که چی بشه؟ To visit Niagara Falls. To visit Niagara Falls که آبشارهای نیاگارا رو ببینن. در واقع این تویی که اینجا نوشتم جواب سوال why. Why do many people come to Canada؟ چرا یه آدم میان کانادا؟ To visit Niagara Falls که آبشارهای نیاگارا رو ببینن. مثلا از طرف میپرسیم Why did you go there؟ طرف جواب میده To see my friend Ben. To see my friend Ben. و به این میگیم infinitive of purpose. هدف منو با یه infinitive مصدر با to نشون میده. We study English چرا میخونیم که چی بشه؟ To communicate better که بهتر ارتباط برقرار کنیم. We need more money که چی بشه؟ To buy a better house or a better car. پس این جوابایی که میخوایم در انگار برای why بدیم رو با infinitive of purpose میتونیم بگیم یا بنویسیم. یکی دو تا مثال دیگه بزنم. مثلا I went out quickly، سریع رفتم بیرون to که چی بشه؟ To go to a supermarket که برم سریع سوپرمارکت. خب چرا سریع رفتم بیرون؟ To go to a supermarket. ولی اگر بخوایم بچه یه اسم استفاده کنیم، مثلا بخوایم بگیم که چه میدونم for picnic یا برای پیکنیک، تو اینجور موقع چون میخوایم اسم استفاده کنیم دیگه تو نمیذاریم. So sometimes we can also use for plus nouns to talk about our purpose. So we went to the country for a picnic. یعنی رفتیم بیرون شهر برای پیکنیک. بچه the country میشه بیرون شهر، جاهای ییلاقی و خوش آب و هوا. So we went to the country for a picnic. اینو رپ کنم. اگر که شما فعل داشتین مثل buy, go یا اینجا visit, communicate، اینجا فعل داشتین حتما باید با to بگین. I went out to buy some bread. رفتم بیرون که یکم نون بخرم. ولی اگر بخوام بگم واسه نون رفتم بیرون دیگه to استفاده نمی کنم و به جاش میگم for. I went out for some bread. پس اگر فعل داشتیم infinitive of purpose، اگر اسم داشتیم for plus noun. Alright, it's almost over. تقریبا دیگه تمومه. سکشن 15 آخرین سکشن این دوره است. Again, congratulations. تبریک میگم. بریم بچه‌ها راجع به there is و there are صحبت کنیم. یه اشتباه رایجی که خیلی از بچه‌ها دارن این که در واقع این وجود دارد و یا وجود دارند و اینجور چیزا رو تو انگلیسی در جای درستی استفاده نمی‌کنن یا اصلا نمیدونن که چطوری باید ازش استفاده کنن.
من وقتی که میخوام لوکیشن یه چیزی رو بگم آقا اینجا روی میز من یه چیزی وجود داره، باید از there is یا there are استفاده کنم. So there is a laptop on my desk. There is a laptop on my desk. nemiگم it's a laptop on my desk. چون اگه بگم it's a laptop on my desk یعنی میشه این یه لپتاپ روی میز من. اوکی. من میخوام بگم وجود داره. There is a problem with my TV. یه مشکلی با تلویزیونم وجود داره. پس این وجود داره رو باید با there is و there are بگیم. فقط حواسمون باشه که متناسب با این کلمه‌ای که اینجا داریم استفاده می‌کنیم باید فعلمون رو انتخاب کنیم. اگر مفرد بود there is، اگر جمع بود there are. For example, there are different types of people in my classes. یعنی آدم‌های مختلفی یا مدل‌های مختلفی از آدم‌ها توی کلاس من وجود دارن. There are many immigrants in Canada. یه عالمه مهاجر توی کانادا وجود داره. Okay? Or there was a bus station here last year. پارسال اینجا یه ایستگاه اتوبوس بود. There was، نمیگیم it was. There was a bus station. وجود داشت یه ایستگاه اتوبوس پارسال. Or there were some benches in the park as I remember. As I remember میشه از اونجایی که یادم میاد. So چند تایی نیمکت توی پارک وجود داشت تا جایی که یادم میاد. So we use there is or there are to talk about the existence of something. برای وجود داشتن، برای موجودیت یه چیزی ازش استفاده میکنیم. مثلا میتونیم بگیم که there is a door in my room. یه در تو اتاقم وجود داره. There are mirrors in my room. آینه هایی تو اتاقم وجود داره in my room. و مثال های مختلف حتی توی گذشته. There was a party. There was a big party here last night. یعنی دیشب اینجا یه مهمونی بزرگ بود. There was a big party here last night. Yeah, there were a lot of people at the party. یه عالم آدم تو پارتی بود. There were a lot of people at the party. And that's it. درسمون تموم شد. تبریک میگم. شما گرامرهای دوره المنتری رو تموم کردین. چند تا زمان مختلف یاد گرفتین. کلی درس‌های گرامری راجع به موضوعات مختلف یاد گرفتین. هر چند بار که نیازه این ویدیو رو برای خودتون دوباره پلی کنین، برگردین تو یوتیوب نگاش کنین، نوت بردارین. این جزوه رو بچه‌ها به دستتون میرسونن، میتونین روش جملات خودتون اضافه کنین یا پرینت بگیرین وقتی میخواین مرور کنین یا وقتی میخواین حالا برای بعداً بهش برگردین. داشته باشین همه چیز رو. کاری که انجام باید بدین اینه که مثال بزنین. فکر نکنین که اینا رو همه رو بلدم، حالا عمویزا رو گوش نمیدم. همه رو گوش بدین. شاید یه نکته جدیدی باشه که بتونین ازش چیزی یاد بگیرین یا شاید هم یه اشتباه رایج رو بفهمین و در واقع ازش دوری کنین. پس یادتون نره اگر میخواین که این ویدیو ادامه دار باشه باید این ویدیو رو لایک کنین. اگر فکر کنین کسی هم سطح شماست و نیاز به این ویدیو داره براش بفرستین و نظرتون رو واسم بنویسین، چون بهم کمک میکنه که توی ویدیوهای بعدی چه چیزایی رو اینکلود کنم، چه چیزایی رو اکسکلود کنم، چه چیزایی داشته باشم، چه چیزایی رو دیگه نداشته باشم و شامل نکنم توی ویدیو. همین. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین. تا ویدیوی بعدی.